کودکی تو به خاطر میاری که با بهت و حیرت تمام به زندگی نگاه میکردی. زندگی شگفت‌آور و مهیج بود و جزئی ترین مسئله تو رو کاملا ذوق زده میکرد. تو مجذوب شبنم یخزده روی چمن، بال زدن پروانه تو آسمون یا هر نوع برگ و سنگ عجیب و غریب روی زمین میشدی. وقتی دندون شیریت میافتاد سراپا ذوق و شوق بودی، چون به این مفهوم بود که دندون دائمی به جای اون در میاد. تا لحظه تحویل سال و رسیدن نوروز به شمارش معکوس مشغول بودی تا هدیه‌هات رو بگیری. حیوانای خونگی به شکل آدم بودن برات، اسباب بازی‌ها شخصیت داشتن، رویاهات به حقیقت میپیوستن و تو میتونستی ستاره‌ها رو لمس کنی. قلب تو پر از شادمانی بود، قوه تخیلت هیچ حد و حدودی نمیشناخت و تو بر این باور بودی که زندگی شگفت‌آوره. خیلی از ما انسان‌ها در ایام کودکی این احساس خوشایند رو داشتیم که همه چیز خوبه، که هر روز وعده‌های هیجان انگیزی به ما میده و اینکه هیچ چیزی نمیتونه مانع لذت بردن ما از همه موارد خارق العاده بشه. اما همه ما در طول رشدمون به نحوی سرخورده میشیم و اون شگفتی‌هایی که در ایام کودکی اونها رو باور داشتیم کم رنگ و محو میشن. به همین دلیله که ما به عنوان بزرگسال دوست داریم دور و بر بچه‌ها بپلکیم تا بتونیم اون حال و هوایی که تو اون ایام داشتیم هرچند برای یه زمان کوتاه احساس کنیم. میخوام با تأکید به تو بگم اون شگفتی‌هایی که زمانی باور داشتی واقعیت داره و سرخوردگی بزرگسالان از درک زندگی که غیر واقعیه. زندگی واقعی معجزه است و به اندازه وجود خودت حقیقت داره. در واقع زندگی میتونه به مراتب شگفت‌تر از اون باشه که در دوران کودکی تصورش رو حتی میکردی و همچنین میتونه مهیج‌تر، بهت برانگیزتر و الهام بخشتر از اون چه که قبلا میدیدی باشه. وقتی تو بدونی معجزه چطور باید وارد زندگیت بشه و تو چطور باید اونو وارد زندگیت کنی، رویاهات به حقیقت میپیونده. بعد از اینکه چطور از باور به معجزه زندگی دست کشیدی ما تو مبهوت خواهی شد. تو هرگز سر در نخواهی آورد که چطور دقیقاً همه چیز دست به دست هم داده تا رویاهات به حقیقت بپیونده، چون معجزه در حوزه نامرئی عملی میشه و این شورانگیزترین بخش قضیه است. حاضری دوباره با معجزه مواجه بشی؟ آماده ای تا مثل دوران کودکی هر روزت سرشار از بهت و شگفتی بشه؟ پس برای معجزه آماده باش. هر کس مال و ثروتی دارد به او ثروت بیشتری داده می شود و او از وفور نعمت بهره‌مند خواهد شد. هر کس که مال و منالی نداشته باشد حتی آنچه هم که دارد از او پس گرفته خواهد شد. اعتراف کن که وقتی این عبارت رو میخونی یا میشنوی ناعادلانه به نظر میرسه. انگار مفهوم عبارت اینه که ثروتمندان روز به روز ثروتمندتر و فقرا هر روز فقیرتر میشن. اما در این عبارت معمایی هست که باید حل بشه، رازی که باید برملا بشه و وقتی متوجه مفهوم اون بشی درهای دنیایی تازه به روی تو باز خواهد شد. جواب این معمای رمزگونه که قرنهاست به ذهن کسی نیومده در یک کلمه پنهانه: شکرگزاری. پس اون عبارت اینجوری میشه: هر کس که شکر نعمت کند مواهب بیشتری به او داده می شود و وفور نعمت بیشتری خواهد داشت و کسی که ناشکر باشد هرچند نعمتی هم داشته باشد آن نعمت از او گرفته خواهد شد. بله دوستان من، شکر نعمت نعمتت افزون کند. هر دین و آیینی که داشته باشی شکر نعمت میتونه زندگیت رو تغییر بده و ناشکری هم متاسفانه میتونه از اون بر زندگیت رو تغییر بده، یعنی ببرتت به قهقرا. این قانون کائنات. شکرگزاری در کل زندگیت که تحت سلطه قانون کائنات تأثیر میذاره. طبق قانون جذب که بر تمام انرژی های کائنات ما مسلطه، از تشکیل اتم گرفته تا حرکت سیارات، هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. به دلیل همین قانون جذبه که سلول های هر موجود زنده و همچنین اجزای هر شیئی به هم متصلن. در زندگی تو هم قانون جذب در افکار و احساساتت تأثیر میذاره، چون اونها هم انرژی هستن. بنابراین هر فکر یا احساسی که داشته باشی همون رو به سوی خودت جذب میکنی. کافیه فقط از ذهنت بگذره که از شغلم خوشم نمیاد، بعد کافی پول ندارم، نمیتونم همسر دلخواهمو پیدا کنم، نمیتونم صورت حسابامو بپردازم، گمان میکنم در فلان کار و
فلان زمینه افت کردم. اون قدر منو نمیدونه. با پدر و مادرم سر سازگاری ندارم. بچم ببال گردنم شده. زندگیم نابسامانه. یا زندگی زناشوییم دچار بحران شده. مطمئن باش همین اندیشه های کوچولو میزان بیشتری از همین مدل تجارب رو به زندگیت میاره و خودت جذبش میکنی. اما اگر در مورد مسائلی فکر کنی که بابت اونها شکرگزار هستی، مثل عاشق شغلم هستم، خانواده‌ام بسیار از من حمایت میکنن، بهترین تعطیلات رو داشتم، امروز حال و هوام عالیه، در طول زندگیم این بیشترین برگشت مالی به زندگیم بوده، یا اردوی آخر هفته بی‌نظیری رو با پسرم سپری کردم، و اون وقت از ته دل احساس شکرگزاری کنی، قانون جذب میگه به طور حتم میزان بیشتری از اونها رو در زندگیت جذب میکنی. به همون صورتی که آهن جذب آهن رو با میشه، شکرگزاری تو هم مغناطیسه و هرچه بیشتر شاکر باشی، وفور نعمت بیشتری رو جذب میکنی. این قانون کائناته. قطعا این ضرب المثل ها رو شنیدین که میگه هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، یا هرچی که بکاری همونو درو میکنی، یا از هر دستی بدی از همون دست میگیری. همه این ضرب المثل ها قانون مشابهی رو شرح میدن و در این حال اصل و قانون کائنات رو که دانشمند بزرگ اسحاق نیوتن کشف کرد توصیف میکنه. اکتشافات علمی نیوتن شامل قوانین حرکت در کائنات میشه که یکی از اونها اینه: هر عملی همیشه واکنشی همانند و متضاد داره. وقتی مسئله شکرگزاری رو در مورد قانون نیوتن اعمال کنی، به این صورت بیان میشه: هر گونه شکرگزاری همیشه باعث واکنش متضاد و دریافت نعمته و چیزی که دریافت میکنی همیشه با میزان شکرگزاریت برابر خواهد بود. یعنی هر عمل شکرگزاری جریان دریافت رو تعیین میکنه. هر قدر احساس شاکر بودنت خالصتر و عمیق‌تر باشه، حتما بیشتر دریافت میکنی. حالا قانون شکرگزاری چی هست؟ با بازگشت به گذشته‌های دور، به هزاران هزار سال پیش و مراجعه به اولین یادداشت‌های نوع بشر، می‌بینیم که در مورد قدرت شکرگزاری موعظه و به اون عمل می‌شده و از همون موقع در طی قرون در سرتاسر قاره‌ها دست به دست گشته و در تمدن‌ها و فرهنگ‌ها یکی بعد از دیگری نفوذ کرده. هسته اصلی تمام مذاهب بزرگی مثل اسلام و مسیحیت شکرگزاریه. در تمامی ادیان و مذاهب و آیین‌ها شکرگزاری یکی از قوانین اصلیه. از بومیای استرالیا گرفته تا قبایل ماسای و زولو در آفریقا، از قبایل سرخپوستی نواهو، شونی و چروکی گرفته تا اهالی تایتی، اسکیموها و نژاد ماوری در زلاند نو. شکرگزاری در همه اینها منشأ ذاتی ترین سنت هاست. تیکسامی، رهبر سرخپوستان شونی، میگه که صبح که از خواب بیدار میشی، خدا رو بابت روشنی صبح، زندگی و قدرتت شکر کن. خدا رو بابت خورد و خوراکت و لذت زنده بودنت شکر کن. اگر هیچ دلیلی برای شکرگزاریت نمیبینی، عیب و ایراد از درون خودته. خلاصه که تاریخ پر از چهره‌های معروفیه که شکرگزاری رو حرفه اصلی خودشون قرار دادن و پیشرفتشون باعث شد در رده بزرگترین افرادی که تا به حال زندگی کردن قرار بگیرن. انسان‌های بزرگی همچون گاندی، مادر ترزا، مارتین لوتر کینگ، لئوناردو داوینچی، افلاطون، شکسپیر، ایزوپ، بلیک، امرسون، دیکنز، پروست، دکارت، نیوتن، انیشتین و بسیاری از افراد دیگه. اکتشافات علمی آلبرت انیشتین دیدگاه ما رو در مورد کائنات متحول کرده. هنگامی که درباره پیشرفت تاریخیش از اون سوال شد، انیشتین فقط در مورد تشکر از دیگران حرف زد. یکی از بزرگترین متفکران تاریخ بشر آلبرت انیشتین آشکار شده. تعجبی هم نداره که اینجوری آلبرت انیشتین بزرگترین اکتشافات علمی تاریخ رو انجام داده. او در تمام عمرش هر روز خدا رو شکر میکرد و در عوض انواع و اقسام نعمات الهی رو دریافت میکرد. یا وقتی از
اسحاق نیوتن پرسیدن چطور به اکتشافات علمی نایل شد، گفت دلیلش شکر نعمت‌های الهی بوده. نیوتن که از اون به عنوان بزرگترین دانشمند تاثیرگذار در زندگی نوع بشریات میشه، ممنون و قدردان زنان و مردانی هم که قبل از اون زندگی میکردن بود. دانشمندان، فیلسوفان، مخترعان، کاشفان و پیامبران که شکرگزاری رو عادت خودشون قرار داده بودن، از نتایجش بهره‌مند شدن و بیشترشون از قدرت اصلی اون باخبر بودن. با این حال امروزه هنوز قدرت شکرگزاری برای بیشتر مردم ناشناخته است، چرا که باید اون رو به کار ببری تا اعجاز شکرگزاری رو تو زندگیت ببینی. مهم نیست که شما کی هستی، کجایی یا در چه شرایطی به سر میبری. در هر حالتی که باشی، اعجاز شکرگزاری کل زندگیتو دگرگون میکنه. شکرگزاری میتونه به گونه‌ای معجزه‌آسا روابط تو رو پرمعنا و مسرت بخش کنه، صرف نظر از اینکه حالا اون روابط در چه حال و وضعی قرار داره. شکرگزاری به شکلی معجزه‌آسا میتونه تو رو اونقدر ثروتمند کنه که برای هر کاری که دلت میخواد بکنی پول داشته باشی. این کار تندرستی تو رو هم افزایش میده و بیشتر از اون چه قبلا بودی شادی برات ایجاد میکنه. شکرگزاری با بکارگیری اعجازش به حرفت، کارت، شغلت، درآمدت رونق میبخشه. میزان موفقیتت رو افزایش میده و شغل رویاییت یا هر کاری رو که دلت میخواد انجام بدی برات به ارمغان میاره. در واقع میتونی هر چی که دلت میخواد باشی، انجام بدی یا داشته باشی و همه این موارد به خاطر قدرت اعجاز آفرین شکرگزاری در زندگیت اتفاق میفته. به محض به کارگیری شکرگزاری متوجه میشی که چرا موارد به خصوصی در زندگیت با مشکل روبرو شده و چرا جای چیزای به خصوصی در زندگیت خالیه. زمانی که تو شکرگزاری رو عادت زندگیت قرار میدی، هر روز صبح که از خواب بیدار میشی، از اینکه زنده هستی هیجان زده میشی، احساس میکنی کاملا عاشق زندگی شدی. همه چیز بی دردسر و آسون به نظر میرسه. نسبت به قبل احساس سبکبالی و شادی بیشتری خواهی کرد. زمانی که چالش ها و گرفتاری ها و دردسرهای زندگی از راه برسن، میدونی چطور از پس اونها بر بیایی و از اونها درس بگیری. هر روزت خیره کننده خواهد بود. هر روزت حتی بیشتر از زمانی که کودک بودی سرشار از شگفتی خواهد بود. بله، زندگی شگفت‌انگیزه. همین حالا میتونی صادقانه بگی که چقدر تو زندگیت از شکرگزاری استفاده کردی. اصلا استفاده کردی یا نه؟ کافیه صرفاً به عرصه‌های مهم زندگیت یه نظری بندازی. پول، تندرستی، شادی، شغل، خونه و روابطت. عرصه‌هایی از زندگیت که پر از وفور نعمت و فوق‌العاده است، جاییه که تو شکرگزاری کردی و در نتیجه اون اعجاز رو دیدی. و تمام قسمت‌هایی از زندگیت که در اونها وفور نعمت وجود نداره و فوق‌العاده نیست، به دلیل فقدان شکرگزاریه. یه حقیقت ساده است. وقتی تو شاکر نباشی، نمیتونی در عوض میزان بیشتری دریافت کنی. تو مانع تداوم معجزه در زندگیت شدی. وقتی شاکر نباشی، جریان سلامت بیشتر، روابط بهتر، شادی و پول بیشتر و پیشرفت حرفه‌ای، شغلی یا تجاریت رو متوقف کردی. برای دریافت باید اهدا کنی. این قانون شکرگزاری یعنی تشکر از خدا و بدون اون خودت رو از اعجاز و دریافت اون چه در زندگیت میخوای محروم میکنی. و حرف آخر این که ناشکری یعنی وقتی خدا رو شکر نکنیم و قدر اون چرا که دریافت میکنیم و میگیریم ندونیم. وقتی ما قدردان نباشیم یعنی ناخواسته خودمون رو محروم میکنیم. گفتم قانون جذب بیان میکنه که هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. اگر ما قدر چیزی رو ندونیم از اون محروم میشیم. یادت باشه هر کسی که شاکر نباشه هر چی هم که داشته باشه از اون پس گرفته میشه. افسانه ها و داستان های کهن بیان میکنه که هر کسی برای وقوع معجزه اول باید کلمه ای رو بگه. به بار آوردن معجزه از شکرگزاری هم به همین صورت مقدور میشه و اول باید این عبارت اعجازآمیز رو بگی: متشکرم، سپاسگزارم. متشکرم یا سپاسگزارم پلیه بین جایی که اکنون هستی تا محل زندگی رویاییت. دستورالعمل معجزه آساشم اینه: 1. عمدن عبارت معجزه آسای سپاسگزارم یا متشکرم رو به ذهن بیار و اونو ادا کن. 2. هر قدر
شناسای متشکرم یا سپاسگزارم فکر کنی و اون رو بر زبان بیاری، بیشتر شکرگزاری رو احساس میکنی. و 3. هرچی بیشتر به عمد درباره شکرگزاری فکر کنی و اون رو به زبون بیاری، وفور نعمت بیشتری دریافت میکنی. شکرگزاری در واقع احساسه. در نتیجه هدف نهایی در کاربرد شکرگزاری یعنی احساس آگاهانه تا جایی که میتونی. از اونجا که احساس تو قدرت و نفوذ داره، اعجاز رو در زندگیت تشدید میکنه. قانون نیوتن دو جانبه است. هر چی بدی به همون اندازه دریافت میکنی. این یعنی اگر تو احساس شکرگزاری رو در وجودت افزایش بدی، نتایجی که زندگی تو فرا میگیره مساویه با احساسات تو. هر قدر احساسات تو واقعی تر باشه، هرچه خالص تر شاکر باشی، زندگیت هم سریعتر متحول میشه. وقتی پی ببری که شکرگزاری چقدر به تمرین کمی نیاز داره و وارد کردن شکرگزاری به زندگی روزانت چقدر راحت و ساده است، و البته وقتی نتایج معجزه آساش رو با چشمای خودت ببینی، هرگز دلت نمیخواد به زندگی قبلیت برگردی. اگر تو شکرگزاری رو به اندازه کمی به کار ببری، زندگیت هم به میزان و اندازه ناچیزی متحول میشه. اگر هر روز به میزان زیادی شکرگزاری کنی، زندگیت هم به گونه‌ای فوق‌العاده متحول میشه، اونقدر که حتی به سختی میتونی تصورش کنی. تو این دوره 28 روزه تمرین 28 تا تمرین عالی وجود داره و این تمرین ها مخصوصا طوری تنظیم شده تا تو یاد بگیری چطور از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری به منظور متحول کردن سلامت، پول، شغل و روابط خودت استفاده کنی و به جزئی ترین خواسته ها و بزرگترین آرزوهات برسی. همچنین یاد میگیری که چطور شکرگزاری رو به منظور از بین بردن مشکلات و متحول کردن هر نوع وضعیت خراب و منفی تو زندگیت به کار ببری. مطمئن باش هنگام دانستن و رسیدن به این دانش و آگاهی متحول کننده زندگی، خودت مسحور و مجذوب میشی، اما بدون تمرین اون چیزی که یاد میگیری، این دانش از دستت در میره و فرصتی رو که به راحتی برای متحول کردن زندگیت جذب کرده بودی از دست میدی. برای اینکه مطمئن بشی همچین بلایی سرت نمیاد، لازمه دوره 28 روزه شکرگزاری رو تمرین کنی تا تک تک سلول‌ها و ضمیر ناخودآگاهت از اون اشباع بشن. در این صورتی که زندگیت تا آخر عمر متحول خواهد شد. تمرین ها طوری تنظیم شده که در مدت 28 روز متوالی تکمیل میشه. این کار زمینه رو فراهم میکنه تا به شکرگزاری و شیوه جدید زندگیت عادت کنی. تمرین شکرگزاری با تلاشی متمرکز در روزهای متوالی ضمانت میکنه که تو شاهد رخداد سریع معجزه در زندگیت باشی. تو هر تمرین شگفت‌انگیز آموزه های فراوان و پر رمز و رازی وجود داره که به روش های عالی آگاهی تو توسعه میده. تو هر تمرینی تو بیشتر و بیشتر در مورد چگونگی عمل کرد تو زندگیت یاد میگیری و میفهمی که دستیابی به زندگی رویاییت چقدر راحته. تو 12 تمرین اول از قدرت شگفت شکرگزاری بابت هر چیزی که اکنون داری و هر چی که در گذشته دریافت کردی استفاده میکنی. چون تا وقتی برای چیزی که داری و اون چی که تا حالا دریافت کردی شاکر نباشی، معجزه‌ای رخ نمیده و نعمات بیشتری هم دریافت نخواهی کرد. این 12 تمرین اول بیدرنگ حال و هوای معجزه شکرگزاری رو برات فراهم میکنه. در 10 تا تمرین بعدی از قدرت اعجازآفرین شکرگزاری برای خواسته ها، رویاها و هر چی که میخوای استفاده میکنی. از این 10 تمرینه که تو میتونی به رویاهات تحقق ببخشی و به چشمت ببینی که شرایط زندگیت به گونه‌ای معجزه آسا داره دگرگون میشه. 6 تمرین آخر تو رو به مرحله کاملا جدیدی وارد میکنه که در اونجا تک تک سلول‌های جسم و ذهنت رو سرشار از شکرگزاری میکنی. تو چگونگی استفاده از قدرت اعجازآفرین شکرگزاری رو به منظور کمک به دیگران، از بین بردن مشکلات و بهبود هر نوع وضعیت منفی و خراب یا موقعیت‌هایی که در عمرت ممکنه با اونها مواجه بشی یاد میگیری.
مجبور نیستی برای شکرگزاری برنامه روزانت رو تغییر بدی، چون هر کدوم از این تمرینات مخصوص طوری طراحی و تنظیم شدن که مناسب زندگی روزانت باشن. فرقی نمیکنه روزای کاری باشه یا تعطیل آخر هفته، تعطیلات یا ایامی که در مرخصی به سر میبری. شکرگزاری قابل حمله. هر جا بری میتونی اونو با خودت ببری و بعد به هر جا که بری معجزه برات رخ میده. اگر یه روز فرصت شکرگزاری رو از دست دادی، به احتمال زیاد تاثیرگذاری کاری که انجام دادی و از دست میدی. برای اطمینان از کاهش نیافتن قدرت شکرگزاری، اگر یک روز از دست دادی، 3 روز به عقب برگرد و دوباره تمرین رو از همون جایی که 3 روز پیش بودی شروع کن. بعضی از تمرین ها برای صبح و تعدادی از اونها هم برای سرتاسر روز تنظیم شده. پس هر صبح اولین کار انجام تمرین روزانه است. لازمه بعضی از تمرینات در شب قبل خونده بشه، چون به محض اینکه بیدار بشی شروع میشن. بهت میگم که چه موقع این کارو بکنی. شاید هم دلت بخواد تمرین روز بعد رو هر شب قبل از خواب بخونی. اشکالی نداره. فقط اگر خواستی این کارو بکنی، حواست باشه که زمانی که صبح میشه دوباره متن تمرین رو بخونی. اگر تمایل نداشتی تمرینات معجزه‌آسای 28 روزه رو به طور متوالی دنبال کنی، میتونی به روش‌های دیگه هم اونها رو به کار ببری. مثلا میتونی یکی از تمرینات معجزه‌آسا رو متناسب با وضعیت مهمی که الان در زندگیت داری انتخاب کنی. اون وضعیتی که دلت میخواد متحولش کنی یا بهبود ببخشیش. بعد اون تمرین رو 3 روز پشت سر هم یا هر روز به مدت 1 هفته انجام بده. یا حتی میتونی یه تمرین رو 1 هفته یا 2 تمرین رو در 1 هفته انجام بدی. تنها تفاوت این کار اینه که مدت زمان بیشتری طول میکشه تا شاهد یه سری تحولات کلی در زندگیت باشی. و اما بعد از اینکه این 28 روز تموم شد، اون موقع براتون میگم که حالا بعدش باید چی کار کنی. اما اینو باید یادتون باشه که رویاهای شما بسیار مهمه. باید ببینید که رویاهاتون چیه. بسیاری از تمرینات طوری تنظیم شدن که به تو برای رسیدن به رویاهات کمک کنن. بنابراین لازمه در مورد اونچه میخوای شفاف باشی. ابتدا باید یه جا بشینی و فهرستی از تمام هر آنچه که میخوای در زندگیت داشته باشی تهیه کنی و اونها رو بنویسی. حالا میتونی در کامپیوتر بنویسی، میتونی یه جای دیگه بنویسی یا حتی میتونی در گوشیت ذخیره کنی. این موارد باید در مورد جزئیات هر چی که میخوای تو زندگیت بشی، هر چی که میخوای انجام بدی یا داشته باشی باشه. مثل روابط، حرفه و کار و شغلت، امور مالی زندگیت، تندرستی و هر زمینه‌ای که تو زندگی برات مهمه. در مورد اینا باید فکر کنی. دوست من، باید در مورد خواسته هات رو راست و شفاف باشی، اما یادت باشه وظیفه تو اینه که صرفا فهرستی از خواسته هات تهیه کنی، نه اینکه در مورد چگونگی دستیابی به اونها فکر کنی. چگونگی انجام این کار مال زمانیه که شکرگزاری اعجازش رو به کار میبره. اگر یه شغل بهتر یا یه شغل رویایی که برای خودت داری رو میخوای، پس در مورد اینکه دلت میخواد چه شغلی باشه فکر کن و مواردی رو که برات مهمن در نظرت بیار. مثل نوع کاری که میخوای انجام بدی، چگونگی حال و هوایی که میخوای تو شغلت داشته باشی، نوع شرکت یا جایی که دلت میخواد اونجا کار کنی، نوع افرادی که دلت میخواد با اونا کار کنی یا همکارشون بشی، ساعت و محل کارت و میزان حقوق دریافتی یا حتی میزان درآمدی که میخوای در ماه داشته باشی. هنگام فکر کردن و یادداشت کردن تمام جزئیات در مورد اون چه که دلت میخواد در اون شغل داشته باشی، لطفاً شفاف و رو راست باش. اگه برای تحصیلات فرزندت پول میخوای، اگر دلت میخواد مسافرت کنی، اگر میخوای همسر تمام عیاری داشته باشی، اگر دلت میخواد روابط خیلی خوبی با آدم‌های دیگه داشته باشی، اگه دلت میخواد در مورد خاصی پیشرفت کنی و به طور کل هر چیز و هر کاری که دلت میخواد انجام بدی، برای تمام چیزهایی که میخوای رو راست باش با خودت و فهرستی تهیه کن که واضح، روشن و شفاف باشه و اونها رو بنویس و آماده کن. به شدت تأکید میکنم که باید برای تداوم و حفظ فهرست امیدها و آرزوهات در تمام طول عمر وقت صرف کنی، زمان بذاری. همین جوری ننویسیشون. موارد جزئی و مهم و هر چی رو که در این لحظه، این ماه یا امسال میخوای یادداشت کن.
اگر مورد دیگه هم به ذهنت رسید اون رو هم به فهرست خودت اضافه کن و به هر کدوم از آرزوهات که رسیدی اونو خط بزن. یه راه ساده دیگه هم اینه که برای تهیه فهرست خواسته هات اونها رو به چند دسته تقسیم کنی. مثلا تندرستی و جسم، حرفه و کار، پول و درآمد، روابط، خواسته های شخصی و مادیات و بعد به هر بخشی اضافه کن که چی میخوای. جزئیات رو بنویس. وقتی در مورد خواسته هات شفاف باشی در واقع انگار داری مسیر مشخصی به سمت هر آنچه که دلت میخواد قدرت اعجازآمیز شکرگزاری برای تو متحول کنه ایجاد و دنبال میکنی و تو آماده‌ای که مهیج‌ترین و پرشورترین ماجرای عمرت رو آغاز کنی. حالا ببینیم که روز نخست شکرگزاری رو باید چیکار کنیم. حتما از همه شنیدی که میگن خدا رو بابت نعمات زندگیت شکر کن. وقتی به اون چه که بابت اون شاکر هستی توجه کنی دقیقاً همین کار رو میکنی. اما شاید تا به حال متوجه نبودی که در نظر آوردن مواهب الهی یکی از قدرتمندترین تمریناتیه که میتونی در عمرت انجام بدی و همین مسئله به گونه‌ای معجزه آسا کل زندگی تو متحول میکنه. وقتی از بابت نعماتی که داری خدا رو شکر کنی هر قدر هم که ناچیز باشن اونها خودت متوجه میشی که همین چیزهای کوچیک فوراً زیاد میشن. اگر در مورد پولی که داری خدا رو شکر کنی هر قدر هم که کم به چشم میبینی که پولت به گونه‌ای معجزه آسا زیاد میشه. اگر در مورد یه رابطه شاکر باشی هر قدر هم که چنگی به دلت نزنه میبینی که چه شکل شگفت‌انگیزی پیدا میکنه. اگر در مورد شغلی که داری بنده شاکری باشی حتی اگر شغل رویاییت هم نباشه اوضاع کم کم تغییر میکنه به طوری که تو از شغلت بیشتر لذت میبری و ناگهان سر و کله انواع فرصت‌های شغلی برات پیدا میشه. البته عکس قضیه هم هست که وقتی ما مواهب خودمون رو در نظر نگیریم و خدا رو شکر نکنیم ناخواسته در دام برشمردن موارد منفی میفتیم. وقتی ما در مورد اون چه نداریم حرف بزنیم در اصل موارد منفی رو مورد توجه قرار دادیم. زمانی که ما از دیگران انتقاد یا خرده‌گیری کنیم یا در مورد ترافیک، انتظار کشیدن تو صف، تأخیر، مسائل دولتی، نداشتن پول کافی و بدی هوا گله کنیم موارد منفی رو مد نظر قرار دادیم. وقتی ما بر روی موارد منفی تمرکز کنیم همونا هم زیاد میشن. اما از همه مهمتر با در نظر آوردن هر مورد منفی مواهب الهی موجود بر سر راهمون رو خودمون کنار زدیم. من خودم هر دو راه رو امتحان کردم. مد نظر قرار دادن داشته ها و البته نداشته ها. میتونم بهتون اطمینان بدم که مد نظر قرار دادن برکات الهی تنها راه سرازیر شدن نعمت به زندگیتونه. حالا به عنوان اولین کار در صبح یا هر ساعتی که روزت رو آغاز میکنی نعمات الهیت رو در نظر بیار. میتونی فهرست نعماتت رو بنویسی یا اونها رو در کامپیوتر، لپتاپ یا گوشی تایپ کنی یا با استفاده از یه دفترچه یادداشت روزانه که دیروز براتون گفتم تمام موارد قابل شکرگزاری رو در یک جا نگه داری. پس برای روز یکشنبه یه فهرست ساده از 10 مورد قابل شکرگزاری زندگیت تهیه کن و اونها رو یادداشت کن. میگن وقتی انیشتین تشکر میکرد درباره چون و چرای شاکر بودنش میاندیشید. تو هم وقتی دلیل شکرگزاریت رو در مورد چیزی به خصوص فردی ویژه یا وضعیتی خاص مد نظر قرار بدی حال و هوای شکرگزاری رو بسیار بیشتر، عمیق‌تر و بهتر احساس میکنی. یادت که هست اعجاز شکرگزاری طبق میزان احساسات تو اتفاق میفته و روی میده. بنابراین با هر موردی در فهرست خودت بنویس که چرا از این بابت شکرگزار هستی. لطفاً خوب توجه کنید که چطور باید بنویسید. چند تا مثال براتون میگم. واقعا خدا رو از بابت صدای خوبی که دارم شکر میکنم چون با این صدا گویندگی میکنم، میتونم برنامه‌های مختلف اجرا کنم، میتونم برنامه بسازم و به دیگران کمک کنم و میتونم درآمد داشته باشم. من از بابت داشتن مادری مهربان خوشحال و شاکرم چون مادر من همیشه حامی من بوده و من عشقم رو از مادرم میگیرم. من واقعا خدا رو از صمیم قلب بابت
بابت به دست آوردن ثروت‌ها و پول‌های فراوانی که در زندگی کسب کردم شکر میکنم، چون با این پول‌ها میتونم خونه بخرم، ماشین بخرم، زندگیمو بچرخونم، موارد مورد نیاز زندگیمو تهیه کنم، لباس بخرم و هر کاری که نیاز به پول داره رو با اینها انجام بدم. آخرین مثالم بزنم براتون. من واقعا برای داشتن پاهای قوی که دارم خدا رو شکر میکنم، چون با پاهام راه میرم، مسیرهای مختلف رو پیاده روی میکنم، میتونم با پاهام بدوم و ورزش کنم، میتونم با این پاهای قوی که دارم کوهنوردی کنم و از کوهنوردی لذت ببرم. اما وقتی نوشتن فهرست 10 نعمت خودت رو تموم کردی، برگرد و تک تک اونها رو هم در ذهنت و هم با صدای بلند بخون. زمانی که به آخر هر نعمتی رسیدی، یعنی اون جمله تموم شد، عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت، یا اونجوری که من میگم پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس رو 3 مرتبه بگو و تا جایی که ممکنه حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. برای اینکه بهت کمک بشه تا حال و هوای شکرگزاری رو بیشتر حس کنی، میتونی در مورد خدا، کائنات، نعمات الهی، زندگی، خود برتر یا هر چیزی که به ذهنت رسید شکر کنی. وقتی شکرگزاری رو به سمت چیزی یا کسی جهت بدی، حتی بیشتر اون رو احساس میکنی و شکرگزاریت قدرت بیشتری پیدا میکنه و حتی اعجاز بیشتری به وجود میاره. شما میتونی یه نمادی رو به عنوان شکرگزاری انتخاب کنی. مثلا بنده یه تسبیح دارم که همیشه همراهمه و با اون شکرگزاری ما انجام میدم. تمرین مد نظر قرار دادن مواهب الهی به منظور دگرگونی و تحول زندگیت به قدری ساده و قدرتمنده که دلم میخواد 10 نعمت دیگر رو هم روزانه به مدت 27 روز دیگه، یعنی از فردای اولین روز، به فهرستت اضافه کنی. من خودم صبح به صبح این کار رو انجام میدم، یعنی صبح که از خواب بیدار میشم، اول 10 نعمتی که به ذهنم میاد رو مینویسم و بابتش شکرگزاری میکنم. شاید خیال کنید که هر روز پیدا کردن 10 مورد قابل شکرگزاری خیلی کار سختیه، اما هرچی بیشتر در این مورد فکر کنی، بیشتر پی میبری که چقدر نعمت قابل شکرگزاری داری و متاسفانه تا به حال بهشون اهمیت نمیدادی و نمیدیدیشون. کافیه یه مقدار با دقت به زندگی توجه کنی و ببینی که تا به حال چه نعمتهایی دریافت کردی و دریافت‌های روزانه این نعمات همچنان هم ادامه داره. واقعا خیلی چیز هست که تو باید بابت اونها شاکر باشی. مطمئن باش تو میتونی از بابت خونه، خانواده، دوستان، شغلت و هر چیز دیگه شاکر باشی. میتونی خدا رو به خاطر وجود خورشید، آبی که داری مینوشی، غذایی که داری میخوری، هوایی که داری تنفس میکنی و بدون هیچ کدوم از اینهایی که گفتن زنده نبودی شکر کنی. تو میتونی خدا رو بابت درختان، حیوانات، اقیانوس‌ها و دریاها، پرندگان، گلها، گیاهان، آسمان آبی، ستارگان، ماه و سیاره زیبا و الی آخر، بابت همه اینها میتونی شکر کنی. میتونی بابت حواس پنجگانت شاکر باشی، چشمایی که با اونا میبینی، گوشایی که با اون میشنوی، دهان و زبانی که با اون مزه ها رو میچشی، بینیت که با اون بو میکنی و پوستت که با اون احساس میکنی. میتونی بابت پاهایی که با اونا راه میری، دستایی که تقریبا برای هر کاری از اون استفاده میکنی، صدایی که با اون ابراز وجود و با دیگران ارتباط برقرار میکنی، بابت همه اینا میتونی شکرگزار باشی. تو میتونی خدا رو از بابت دستگاه ایمنی شگفت‌انگیز بدنت که تو رو سالم نگه میداره و تمام اندامهات که جسم تو رو حفظ میکنن تا بتونی زنده بمونی شکر کنی. اما در مورد شکوه و جلال ذهنت که فناوری هیچ کامپیوتری در دنیا به پای اون نمیرسه، چطور؟ آیا نباید بابت اون از همه بیشتر شاکر بود؟ فهرستی از مواردی که زمینه‌های مهمی رو برای تو یادآوری و خاطر نشان میکنه که میتونی در اونها به دنبال مواهب زندگیت بگردی و خدا رو از بابت اونها شاکر باشی برات میگم. شما خودت هم میتونی هر موقع که خواستین موارد دیگه‌ای رو هم بسته به اهمیتشون به فهرستت اضافه کنی. مهمترین های این فهرست اینها هستن. آروم میگم که اگر خواستین یادداشت کنید به راحتی این اتفاق بیفته. تندرستی و جسم، شغل و موفقیت، پول، روابط، امیال، شادی
نیازهای مادی و خدمات موارد انتخابی خودت. لازمه که حتما زمانی که داری شکرگزاری انجام میدی بابت تمام مواهب و نعمات زندگیت حس خوبی داشته باشی، احساس کنی شکرگزاری رو، حس کنی که چقدر شاکر هستی. اونجوری میتونی خوشحالتر و شادتر باشی و تحول در زندگیت رو به سرعت بالاتری رقم بزنی. قطعاً براتون اتفاق افتاده روزی که شاد هستین خیلی لذت بخشه، اما روزی که ناشاد هستین حالتون خوب نیست، متاسفانه اون روز براتون خیلی بد میگذره. پس سعی کنید که 28 روز با شکرگزاری، روز دوم. خب در آغاز انجام این تمرینات لازم روزهای زیادی بگذره تا شکرگزاری عادت شما بشه. هر چیزی که به شما یادآوری کنه خدا رو شکر کنی کمکت میکنه که با شکرگزاری زندگیت رو ارزشمند کنی و این تمرین معجزه‌آسا هم درست درباره همینه. برای اینکه همیشه به یاد داشته باشی باید شکرگزاری کنی، یه یادداشت به قصد یادآوری برای خودت بنویس و اونو در دسترس بذار تا همیشه با دیدن اون به یاد بیاری که باید خدا رو شکر کنی. یه مدت که بگذره این کار برات به صورت عادت در میاد و به طور خودکار هر جا و تحت هر شرایطی شکرگزاری میکنی. تو برنامه پیشم عرض کردم من یه تسبیح دارم که این نمادیه برای من در جهت شکرگزاری. اما وقتی یادداشت مورد نظری که گفتم رو نوشتی اونو کنار تخت خوابت بذار، یعنی جایی که وقتی میخوای بخوابی حتما اونو ببینی. اگر لازم بود حتی یه جایی برای گذاشتن این یادداشت خالی کن تا وقتی که میخوای به بستر خوابت بری به راحتی اونو ببینی. میتونین اگر از ساعت شماته دار و ساعت زنگدار برای بیدار شدن صبح ها استفاده میکنید اونو کنار ساعت قرار بدین. یادت باشه که برای فردا شب یعنی دوشنبه روز دوم شکرگزاری قبل از اینکه بخوابی یادداشت شکرگزاریت رو بردار و اونو کف دستت بذار. بعد چند ساعتی به عقب برگرد، به اول اون روز صبح و راجع به اتفاقات خوبی که در طول روز برات افتاده فکر کن و ببین بهترین اتفاقی که برات افتاده و تو از بابت اون شاکر هستی چی بوده. به طب ما در طول روز کلی اتفاقات خوب برامون میفته دیگه. میتونیم متوجه بشیم کدوم برامون اهمیت بیشتری داشته. میتونه تماس یه دوست عزیز باشه، میتونه یه پولی باشه که دستمون رسیده، میتونه خرید یه چیزی باشه. فرقی نمیکنه که این مورد چیه. بهترین مورد اون روز رو از اول صبح تا زمان شکرگزاری آخر شب تو ذهنت بیار و بعد عبارت اعجازآمیز خدای شکرت رو برای این بهترین رخ داده اون روز بگو و یادداشت و سر جاش بذار، یعنی کنار تخت خوابت. همین. یادت باشه هر شب تا 26 روز آینده تمرین شکرگزاری رو انجام بده. یعنی قبل از اینکه بخوابی روز خودت رو، کل موارد روزت رو از صبح تا شب مرور کن و بهترین رویداد و رخداد و اتفاق اون روز رو در حالی که یادداشت شگفت‌انگیز رو در مشتت گرفتی در نظرت بیار و برای اون تا جایی که میتونی شکرگزار باش. احساس کن شکرگزاری رو و بگو پروردگارا سپاس یا خدایا شکرت. استفاده از یادداشت خیلی ساده به نظر میرسه، اما از این طریق متوجه میشی کم کم اتفاقات بی‌نظیری در زندگیت میفته. وقتی تو در لابلای موارد بسیار خوب به دنبال بهترین مورد بگردی که در طول روز برات رخ داده، در حین جستجو و تعیین بهترین ها در اصل به بسیاری از چیزهایی که برای اونها هم شاکر هستی توجه میکنی. همچنین اطمینان حاصل میکنی که هر شب با شکرگزاری میخوابی و هر روز با شکرگزاری بیدار میشی. یادت باشه در روز دوم هم باید 10 تا نعمت بنویسی و بابت اون شاکر باشی، یا همونایی که دیروزم مثالشو براتون گفتم چطور باید نوشته بشه. این دو تمرین یعنی در نظر آوردن نعمات الهی و یادداشت شکرگزاری تضمینیه بر این که تو روز خودت رو با شکرگزاری شروع کنی و با شکرگزاری تموم کنی و حتما این دو مورد تا آخرین روز شکرگزاری باید همراه تو باشه و همینطور ادامهشون بدی. در واقع این تمرین‌ها به قدری قدرتمندن که هر دوشون با هم در عرض چند ماه زندگیت رو دگرگون و متحول میکنن. اما
این دوره طوری تنظیم شده که از طریق تمرینات فراوانی و وفور نعمت زندگیت به سرعت متحول بشه. از اونجا که شکرگزاری مثل آهنربا عمل میکنه و موارد بیشتری رو که بابتشون شاکر هستی به سمت جذب میکنه، تداوم 28 روزه شکرگزاری نیروی جذب شکرگزاری رو تشدید میکنه. خارکش پیری با دلق درشت، پشته‌ای خار همی برد به پشت. لنگ لنگان قدمی برمی داشت، هر قدم دانه شکری می کاشت. کی فرازنده این چرخ بلند، وی نوازنده دلهای نژند. کنم از جیب نظر تا دامن، چه عزیزی که نکردی با من. در دولت به رخم بگشادی، تاج عزت به سرم بنهادی. حد من نیست ثنایت گفتن، گوهر شکر عطایت سفتن. نوجوانی به جوانی مغرور، رخش پندار همی راند ز دور. آمد آن شکر گزاریش به گوش، گفت که پیر خرف گشته خموش. خار بر پشت زنی زینسان گام، دولتت چیست عزیزیت کدام. عمر در خارکشی باخته ای، عزت از خاری نشناخته ای. پیر گفتا که چه عزت زین به، که نیم بر در تو بالین نه. کی فلان چاشت بده یا شامم، نان و آبی خورم و آشامم. شکر گویم که مرا خار نساخت، به خسی چون تو گرفتار نساخت. به ره حرص شتابنده نکرد، بر در شاه و گدا بنده نکرد. داد با این همه افتادگیم، عز آزادی و آزادگیم. به به، واقعا که عجب غزل فوق‌العاده و مفهوم و معنی زیبایی داشت. اما مطمئنم روزهای اول و دوم به خوبی شکرگزاری کردین و حالا آماده شنیدن برنامه روز سوم هستیم. پس بریم ببینیم روز سوم رو باید چطور شکرگزاری کنیم. 28 روز شکرگزاری. روز سوم. مجسم کن که تو تنها آدم روی زمین هستی و در این صورت هیچ انگیزه‌ای برای انجام دادن هیچ کاری نداری. خلق یه اثر نقاشی که کسی نتونه اونو ببینه چه فایده‌ای داره؟ اجرای یه قطعه موسیقی وقتی کسی نتونه اون رو بشنوه چه فایده‌ای داره؟ اختراع چیزی که کسی نتونه از اون استفاده کنه چه فایده‌ای داره؟ دلیلی نداره که تو از مکانی به مکان دیگه‌ای بری، از جایی بری جای دیگه، چون به هر جا که بری عین همون جاییه که هستی. یعنی کسی اونجا نیست. هیچ شادمانی و لذتی در زندگیت وجود نخواهد داشت. ارتباط و تجارب تو با سایر و مابقی مردمه که به زندگیت لذت، معنا و هدف میده و درست به همین دلیل روابط تو هم بیش از هر چیز دیگه ای زندگیت رو تحت تاثیر قرار میده. برای رسیدن به زندگی رویاییت مهمترین چیز اینه که درک کنی چطور روابط تو در زندگی فعلیت تأثیر میذاره و همینطور این رو باید متوجه بشی که چطور این روابط قدرتمندترین کانال‌های شکرگزاری هستن تا تو ایجاد تغییر و تحول اعجازآمیز رو در زندگیت شروع کنی. امروزه علم خرد فرزانگان گذشته رو تایید میکنه. تحقیقات و پژوهش‌ها نشون میده افرادی که تشکر و قدردانی میکنن روابط صمیمانه تری دارن و بیشتر با خانواده و دوستان ارتباط برقرار میکنن. البته که بقیه مردم هم به اونها نظر لطف دارن. اما احتمالاً حیرت برانگیزترین آمار برگرفته از بررسی تحقیقات حاکی از اونه که برای کسی که از فرد دیگه‌ای شکایت میکنه، خواه در ذهنش و خواه به طور زبانی، باید 10 موهبت مربوط به روابط وجود داشته باشه تا رابطه شکوفا بشه. اگر کمتر از 10 موهبت برای کسی که گله میکنه وجود داشته باشه و چنانچه این رابطه زندگی زناشوییش باشه، به احتمال قوی به طلاق منجر میشه. قدردانی باعث شکوفایی روابط میشه. به محض اینکه قدردانی رو به هر نوع رابطه‌ای وارد کنی، به گونه‌ای معجزه‌آسا شاهد وفور شادی و موارد
فرد خوب در رابطه خودت خواهی بود. قدردانی نه تنها روابط تو رو متحول میکنه، بلکه خودت رو هم دگرگون میکنه. مهم نیست که در این لحظه چه خلق و خویی داری. قدردانی و شکرگزاری تو رو صبورتر، فهمیده‌تر، دلسوزتر و با محبت‌تر میکنه. اونم به حدی که حتی خودت باورت نمیشه. آزردگی و رنجشی که زمانی در زندگی مشترکت احساس میکردی و آه و ناله‌ای که سر میدادی همشون محو میشن. چون وقتی تو واقعا در قبال فرد دیگه‌ای حق شناس باشی، در مورد اون شخص دیگه چیزی وجود نداره که بخوای تغییرش بدی. تو دیگه از اون انتقاد یا شکایت نمی کنی، چون حسابی سرگرم شکرگزاری بابت خوبیای اون هستی. در حقیقت بعد از اینکه تو شکرگزاری و قدردانی بکنی، حتی دیگه قادر به دیدن اون چیزی که قبلا عادت داشتی در موردش گله و شکایت کنی هم نیستی. دوستان گلم، کلمات بسیار قدرتمندن. پس وقتی تو در مورد کس دیگه گله و شکایت متوجه میشی که قدردانی و سپاس اعجاز خیره کننده خودش رو انجام میده و روابط تو حتی قوی‌تر، پربارتر و ارزشمندتر از حد تصورت میشه. پس برای این کار از بین نزدیکترین افرادی که با اونها رابطه داری و شایسته قدردانی هستن 3 نفر رو انتخاب کن. این 3 نفری که انتخاب میکنی میتونه همسر، پدر، پسر، برادر، خواهر، همکار یا خواهرت باشه. میتونی صمیمی‌ترین دوست، مادر بزرگ یا حتی داییت رو انتخاب کنی. میتونی 3 نفری که از نظر خودت مهم هستن انتخاب کنی، به شرط اینکه از هر کدومشون یه عکس داشته باشی. چه عکس تکی باشه، چه عکسی از خودت و اون آدم با هم. به محض اینکه 3 نفر و روابطت و عکس ها رو انتخاب کردی، حالا آماده ای که برای معجزه دست به کار بشی. کاری که باید بکنی اینه: بشین و درباره ویژگی های هر کدوم از اونها که بیش از همه بابتشون قدردان هستی فکر کن. مثلا بهترین ویژگی هایی که در این آدم، این فرد میپسندی چه چیزهاییه؟ بهترین خصلت های هر کدوم از اونها چه چیزهاییه؟ تو میتونی بابت صبر و حوصله، تواناییشون در گوش سپردن به آدمای دیگه، استعدادها، نقاط ضعف، قضاوت‌های بجا، خنده، شادی، شوخ طبعی، چشمای زیبایی که دارن، لبخند یا حتی مهربونی اونها شاکر باشی. تو میتونی بابت کارهای لذت بخشی که همراه اون فرد انجام میدی یا حتی انجام دادی خدا رو شکر کنی. حتی بابت یه زمانی که به خاطر میاری اون فرد فوراً به داد تو رسیده و به تو اهمیت داده و ازت حمایت کرده میتونی خدا رو شکر کنی. بعد از اینکه مدتی در مورد خصلت‌های ستودنی اون فرد به خصوص فکر کردی، عکسش رو جلوت بذار و 5 موردی که در اون آدم از بابت اون 5 مورد خیلی شاکر هستی در دفترچه روزانت بنویس یا در کامپیوتر و گوشی ثبتشون کن. وقتی فهرست 5 ویژگی رو تهیه می‌کنی، به عکس اون فردم نگاه کن. هر جمله‌ای که می‌نویسی رو با عبارت اعجازآفرین متشکرم و با اسم فرد و مورد شایسته قدردانیش کامل کن. به طور مثال: مادر نازنینم، از تو بابت مهربانی‌هات و حمایت‌های مادی و معنوی سپاسگزارم یا متشکرم. یا مثلا: مریم عزیز، از تو متشکرم که در دوران دانشجوییم از من حمایت می‌کردی و در درس هام به من کمک می‌کردی. بعد از اینکه این فهرست در مورد 3 نفر تموم شد، روز سوم با همراه داشتن عکس اونها و گذاشتن اون در جایی که دم دستت و قابل دیدن باشه، باز هم به تمرین ادامه بده. هر موقع که چشمت به عکس افتاد، با ادای عبارت اعجازآمیز متشکرم یا سپاسگزارم و اسم اون فرد ازش قدردانی کن. مادرم متشکرم، مریم متشکرم، خواهرم سپاسگزارم. به این ترتیب. اگر زیاد این ور اون ور میری، عکس رو تو کیفت یا جیبت بذار و سعی کن 3 بار در طول روز به اون نگاه بندازی و همون روند رو دنبال کنی. حالا تو میدونی چطور با استفاده از قدرت شگفت‌آور تشکر و قدردانی روابط خودت رو به روابط خارق العاده‌ای دگرگون کنی. هرچند الزامی نیست، اما شاید دلت بخواد این تمرین رو هر روز انجام بدی تا تک تک روابطی که داری عالی
عالی بشه. میتونی اونا رو برای هر رابطه‌ای و هر چند بار که دلت بخواد به کار بگیری. اشکالی که نداره هیچی، خیلی هم خوبه، چون هرچی بیشتر بابت روابط خوبی که داری قدردان باشی، روابط تو سریعتر به گونه‌ای معجزه‌آسا متحول میشه. دوستان گلم، یادتون نره که در کنار این باید اون 10 مورد موهبت‌ها و نعمات الهی رو هم در دفترتون یادداشت کنید. عزیزای دلم، خیلی ها میپرسن که آقا سوهیل، پست روز اول شکرگزاری رو ما نمیتونیم پیدا کنیم. بچه ها اون پست سیوه، چون به صورت لایو من گذاشته بودم و بعد سیوش کردم، گوشیتون باید آپدیت بشه تا بتونین اون پست رو ببینین. یه سری از بچه ها که نمیتونستن ببینن گوشیشون رو آپدیت کردن و موفق شدن که پست روز اول رو ببینن. اون پست همچنان توی پیج هستش، گوشیتون شما درست کنید. در انتها هم که جیگرتون رو 28 روز شکرگزاری، روز چهارم. تندرستی نفیس‌ترین نعمت در زندگیه و باید بیش از هر چیز دیگه‌ای قدر سلامت خودمون رو بدونیم. بیشتر ما آدما فقط موقعی به فکر تندرستی میافتیم که اونو از دست میدیم. اون وقته که تازه متوجه میشیم بدون تندرستی هیچ چیز نداریم. زمانی که به یه بیماری ساده مثل سرماخوردگی یا آنفولانزا مبتلا میشی، یا وقتی کسالتی داری و بستری هستی، به حقیقت این جمله پی میبری. اون موقع است که تنها چیزی که دلت میخواد اینه که هر چه زودتر حالت خوب بشه و هیچ چیز هم به جز بازگشت سلامتیت برات مهم نیست. تندرستی موهبت زندگیه، نعمتیه که تو دریافت میکنی و این دریافت هر روز خدا ادامه داره. علاوه بر این که ما هر کاری برای تندرستیمون انجام میدیم، باید خدا رو از بابت اون شکر کنیم تا دریافت تندرستی ادامه دار باشه. یادت که نرفته هر کس شاکر باشد به او بیشتر داده می شود و او به وفور نعمت و هر چیز دیگری می رسد. اما کسی که شاکر نباشد حتی آنچه را هم که دارد از او پس گرفته می شود. شاید آدمایی رو بشناسی که شیوه زندگی سالمی رو انتخاب کردن، اما با این حال سلامتیشون رو متاسفانه از دست دادن. من خودم خیلی ها رو میشناسم. شکرگزاری در ازای سلامتی که دریافت میکنی حیاتیه. وقتی تو بابت سلامتیت شاکر باشی، نه تنها سلامتی فعلی تو محفوظ میمونه، بلکه اعجاز شکرگزاری هم دست به کار میشه و جریان سلامتی رو به سمت تو افزایش میده. اون وقتی که تو هم فوراً متوجه میشی که کیفیت سلامتیت بهبود پیدا کرده. دردهای جزئی، خال گوشتی، جای زخم و بریدگی، همشون به گونه معجزه‌آسا محو میشن و تو متوجه میشی که انرژی، نشاط و شادیت به طور قابل ملاحظه‌ای افزایش پیدا کرده. خود من بارها و بارها پیش اومده که برای دندون درد یا سردرد از همین روش استفاده کردم و خوب شدم. همونطور که در تمرینی که براتون خواهم گفت یاد میگیرید، با تمرین روزانه شکرگزاری برای سلامتی میتونی به وضعیت بینایی، شنوایی و تمام حواس و کلاً تمام عملکردهای سر تا سر بدنت بهبود ببخشی و همه اینها عین معجزه رخ میده. جان هنری جویت میگه که شکرگزاری یعنی واکسن، آبزهر و ضد عفونی کننده. هر اندازه که تو بابت سلامتیت شکرگزار باشی و همون اندازه سلامتی تو به گونه‌ای معجزه آسا زیاد میشه و اگر هم شکر نکنی به همون اندازه سلامتیت افت میکنه. زندگی با افت سلامتی یعنی تضعیف انرژی، شور و نشاط، سیستم ایمنی، شفافیت ذهنی و هر عملکرد دیگه جسمی و ذهنیت. شکرگزاری بابت تندرستی تضمینیه برای تداوم دریافت سلامت بیشتر که از این بابت هم باید شاکر باشی و در ضمن تنش و فشار جسم و ذهن رو هم از بین میبره. پژوهش‌های علمی میگن که تنش و فشار روانی منشأ بسیاری از بیماریاست. تحقیقات نشون داده افرادی که شکرگزاری میکنن زودتر شفا پیدا میکنن و به احتمال زیاد 7 سال هم بیشتر عمر میکنن.
میکنن. شما هم همین حالا با توجه به وضعیت تندرستیت میتونی بفهمی که تا چه حد شاکر هستی. تو هر روز باید حال و هوای شگفت‌انگیز داشته باشی. اگر احساس سنگینی میکنی و زندگیت حکم چالش رو برات داره، یا حتی اگر احساس نمیکنی که جوانتر از سن و سالت هستی، دچار افت سلامتی شدی. یکی از عوامل عمده از دست دادن شور و نشاط در زندگی ناشکریه. به هر حال همه اینها تغییر میکنه، چون تو برای سلامت جسمانیت از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری استفاده خواهی کرد. تمرین معجزه‌آسای تندرستی با مطالبی که در ادامه برات میگم در مورد سلامت جسمیت آغاز میشه. بعد از شنیدن هر کدوم از مطالبی که برای بخش به خصوصی از بدنت برات میگم، چشمات رو ببند و به صورت ذهنی مطالب اون خط رو تکرار کن و تا جایی که میتونی برای همون بخش از جسمت خدا رو شاکر باش و شکر کن. یادت باشه که وقتی تو در مورد دلیل شاکر بودنت هم فکر میکنی، به تو کمک میشه عمیق‌تر حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنی. هر چقدر که اونو عمیق‌تر حس کنی، احساس تو سرعت میگیره و نتایج شگفت‌انگیز رو در جسم خودت به چشم میبینی و اونو احساس میکنی. دو سه مورد برات میگم، مابقی رو خودت انجام بده. چشماتو ببند، به پاهات توجه کن. اونها اصلی ترین وسیله حمل تو در زندگی هستن. در مورد تمام کارهایی فکر کن که با استفاده از پاهات انجام میدی، مثل حفظ تعادل، ایستادن، نشستن، ورزش کردن، بالا رفتن از پله ها، رانندگی و از همه مهمتر اعجاز پیاده روی. پاهای تو راه رفتن تو خونه رو برات امکان پذیر میکنه. تو میتونی به دستشویی بری، برای نوشیدن آب به آشپزخونه بری و یا به سمت ماشینت بری. پاهات امکان رفتن به فروشگاه، خیابون، فرودگاه و کنار دریا رو برات فراهم میکنه. توانایی راه رفتن به تو آزادی میده تا از زندگی لذت ببری. همین حالا بگو خدایا تو را شکر میکنم که پا دارم. واقعا شکرش کن. یا یه مثال دیگه براتون بزنم. چشماتون رو ببندید و خوب توجه کنید. در ذهنتون تصویراشو ببینید. در مورد حواس شگفت‌انگیزت فکر کن. در طول روز موقع خوردن و نوشیدن حس چشاییت چندین و چند بار به تو لذت فراوان میده. در ایام سرماخوردگی که حس چشاییت رو از دست میدی و لذت خوردن و نوشیدن از تو گرفته میشه، یعنی همون زمانی که نمیتونی طعم غذا یا نوشیدنی رو حس کنی، پس بگو خدایا تو را بابت حس چشایی شگفت‌انگیزم شکر میکنم. درباره معجزه چشمات فکر کن. چشمایی که باعث میشن صورت عزیزان و دوستانت رو ببینی، کتاب و روزنامه و ایمیلاتو بخونی، تلویزیون تماشا کنی، زیبایی طبیعت و از همه مهمتر مسیر زندگی تو ببینی. فقط کافیه به مدت 1 ساعت از چشم بند استفاده کنی و سعی کنی کارهات رو بدون چشمات انجام بدی. اینجوریه که متوجه میشی که چشمات چه معجزه‌ای ان و قدر چشمات رو خواهی دونست. پس بگو خدایا تو را بابت چشمانم که میتوانم با آنها همه چیز را ببینم شکر میکنم. تو میتونی به همین ترتیب دونه به دونه تمام اعضای بدنت رو در ذهنت بیاری و بابت تمام کارهایی که میتونی با اونها انجام بدی و اصلا داشتن این اعضای فوق‌العاده خدا رو شکر کنی. اما معجزه آساتر از همه حواس، دستگاه ها، اندام ها یا عمل کرده اونها در جسم ما قلب ما بر زندگی تک تک اندام های بدنمون نظارت میکنه. چون قلب ماست که زندگی و حیات رو در تک تک دستگاه های بدنمون جاری میکنه. پس باید بگیم خدایا تو را بابت قلب قوی و سالمم شکر میکنم. بعد از اینکه دونه به دونه اعضای بدنت رو شکر کردی، بابت سلامتی اونها شکر گزار بودی، بعد یه ورق کاغذ یا کارت بردار و روی اون با حروف درشت و خوانا بنویس موهبت تندرستی مرا زنده نگه داشته است. بعد از اینکه نوشتی، در طول روز 4 اون کارتو همراه خودت داشته باش و اونو جایی بذار که به طور مرتب ببینیش.
اگر پشت میز کار میکنی درست اونو مقابل خودت قرار بده. اگر راننده هستی، چه راننده کامیون، چه راننده وانت یا هر چیز دیگه ای، اون کارتی که روش نوشتی رو در جلوی دیدت قرار بده. اگر خانه‌دار هستی میتونی تو آشپزخونه قرارش بدی که مدام اونجا رفت آمد میکنی، یا جایی که دستاتو میشوری، یا نزدیک تلفن. خلاصه جایی رو انتخاب کن که مدام چشمات به کلمات اون نوشته بیفته و ببینیش. در طول روز چهارم دست کم در 4 فرصت جداگانه وقتی چشمت به این کلمات افتاد آهسته اونها رو بخون و هر بار یک کلمه و بابت نعمت تندرستی تا جایی که میتونی حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. دوستای گلم، شاکر بودن بابت تندرستی برای حفظ سلامتی شدیداً ضروریه. همینطور تضمینیه برای تداوم بهتر شدن تو هم با انرژی و اشتیاق افزایش یافته برای زندگی. در صورتی که شکرگزاری با مداوای پزشکی متداول زندگی ما ترکیب بشه، ما اون موقع شاهد دگرگونی‌های بنیادی سلامت و میزان بهبود و اعجازی خواهیم بود که هرگز در عمر خودمون ندیدیم. پس یادمون باشه در روز چهارم قراره که برای سلامتیمون شکرگزار باشیم. و اینکه فراموش نکنید دوستان من، باید احساس شکرگزاری در تمام وجودتون وجود داشته باشه. روز با شکرگزاری. روز 5، پول خارق العاده. اگر تو زندگیت فقدان پول وجود داره، توجه کن که احساس نگرانی، حسادت، رشک، دلسردی، ناامیدی، تردید یا ترس در مورد پول هرگز نمیتونه پول بیشتری برای تو فراهم کنه، چون این احساسات از ناشکری بابت پولی که داری ناشی میشه. آه و ناله در مورد پول، جر و بحث در مورد پول، درمونده شدن برای پول، انتقاد از قیمت اجناسی که میخوای بخری یا اینکه باعث شی کسی حال و هوای بدی در مورد پول پیدا کنه، همه اینها ناشکریه و تازه وضع مالیت که بهتر نمیشه، هیچ بدتر هم میشه. بدون توجه به وضعیت فعلیت، هر فکری درباره اینکه به حد کافی پول نداری در قبال اون پولی که داری ناشکریه. تو باید وضعیت فعلیتو از ذهنت بیرون کنی و در عوض بابت پولی که داری خدا رو شکر کنی. در این صورته که پول در زندگیت به طرز معجزه آسایی زیاد میشه. بازم میگم هر کسی شاکر باشد به او مقدار بیشتری داده میشود و او به وفور نعمت میرسد و هر کس شکرگزاری نکند حتی آنچه هم دارد از او پس گرفته میشود. احساس شکرگزاری برای پول وقتی مقدارش ناچیز باشه برای هر کسی یه مقدار سخته، چالش برانگیزه، اما وقتی متوجه میشی که هیچ تغییری ایجاد نمیشه مگر اینکه شکرگزار باشی، در تو این انگیزه ایجاد میشه که این کار رو انجام بدی، یعنی شکرگزاری کنی. مسئله پول برای خیلی از مردم میتونه وسوسه برانگیز باشه، مخصوصا وقتی پول به اندازه کافی نداشته باشن. بنابراین 2 مرحله برای تمرین معجزه‌آسای پول وجود داره. مهم اینه که تمام تمرین پول خارق العاده رو در آغاز روز بخونی، چون در طول روز به تمرین پول ادامه خواهی داد. پس بشین و چند دقیقه‌ای در رابطه با کودکیت، زمانی که پول نداشتی یا خیلی پول کمی داشتی فکر کن. هر خاطره‌ای که به ذهنت اومد که در کجا پول به دستت رسیده عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت رو از صمیم قلب برای هر موردی بگو و اونو احساس کن. آیا تو همیشه غذا برای خوردن داشتی؟ آیا سختی بالای سرت بوده؟ آیا به تحصیلات خودت ادامه دادی؟ هر روز چطور به مدرسه می رفتی؟ کتاب درسی، غذای مدرسه و تمام وسایل مورد نیاز مدرسه تو داشتی؟ وقتی بچه بودی تعطیلات می رفتی؟ وقتی بچه بودی مهیج ترین هدیه تولدت چی بود؟ آیا دوچرخه یا اسباب بازی داشتی؟
آیا همینطور که رشد میکردی و اندازه لباس ها تغییر میکرد لباس داشتی بپوشی؟ آیا به سینما میرفتی برای دیدن فیلم یا ورزشگاه برای دیدن یه بازی فوتبال؟ نواختن یه آلت موسیقی رو یاد گرفتی یا یه سرگرمی خوب رو دنبال میکردی؟ وقتی مریض بودی به پزشک مراجعه میکردی و دارو میگرفتی؟ به دندون پزشک مراجعه کردی؟ آیا وسایل ضروری مورد استفاده روزانه تو داشتی مثل خمیر دندون، صابون، شامپو یا هر کدوم از اینها رو با ماشین مسافرت می کردی؟ هواپیما سوار می شدی؟ تلویزیون تماشا می کردی؟ تلفن می زدی؟ از چراغ و برق و آب استفاده می کردی؟ تمام این موارد هزینه داشتن و تو همه اونها رو دریافت می کردی مفت و مجانی. وقتی به سیر و سفر در خاطرات دوران کودکی و نوجوانیت بپردازی متوجه میشی چه چیزهایی دریافت کردی که پولش با جون کندن دیگران به دست می اومد. از بابت تک تک خاطرات و نمونه های اون خدا رو شاکر باش، چون وقتی شکرگزاری خالصانه رو برای پولی که در گذشته دریافت کردی احساس کنی، در آینده پول تو به شکلی معجزه‌آسا زیاد میشه. اینو قانون کائنات تضمین کرده. برای ادامه تمرین پول خارق العاده یه اسکناس بردار و برچسبی با این مضمون که برات میگم رو اون بنویس: خدایا، بابت تمام پولها و ثروتهای فراوانی که در سر تا سر زندگیم دریافت کردم شکر میکنم یا سپاسگزارم. امروز اون اسکناس رو تو کیف یا جیبت بذار. دست کم یک بار در صبح و یک بار در بعد از ظهر یا هر چند بار که دلت میخواد اون اسکناس رو در بیار و در دستت بگیر و جمله روی اون رو بخون و بابت پول فراوانی که در زندگیت به تو داده شده خدا رو شکر کن. هر قدر احساس تو خالصانه تر باشه بیشتر اون رو احساس میکنی و سریعتر ناظر تحول معجزه‌آسای وضعیت مالیت خواهی بود. تو هرگز خبردار نمیشی که چطور پولت زیاد میشه، اما به احتمال زیاد شاهد تحول جدید موقعیت‌های فراوانی برای دریافت پول بیشتر خواهی بود. مثلا یه دفعه پولی گیرت میاد که هرگز از وجود اون خبر نداشتی. چک یا پول نقدی پیش بینی نشده رو دریافت میکنی. تخفیفایی بهت داده میشه که اصلا باورت نمیشه و اونا هزینه‌هاتو کاهش میدن. یا انواع و اقسام کالاهای مادی که ارزش مالی برات داره رو دریافت میکنی. حتما اون پولی که دریافت میکنی نباید اسکناس باشه. هر کدوم از این موارد میتونن باشن. بعد از اینکه این روز شکرگزاری در رابطه با پول خارق العاده تموم شد، اسکناس خارق العادت رو در جایی دم دست بذار که هر روز بتونی اونو ببینی و یادآوری برات بشه تا از بابت پول فراوانی که به تو اعطا شده خدا رو شکر کنی. من خودم 1 سال و اندیه که این اسکناس رو در کیفم دارم و تقریبا هر روز حداقل 1 بار به اون نگاه میکنم و متن روش رو میخونم و حس و حال شکرگزاری بابت پول رو در خودم ایجاد میکنم. تو هم هرگز فراموش نکن که هرچی بیشتر به اسکناس خارق العادت نگاه کنی و در حال و هوای شکرگزاری بابت پولی که به تو داده شده فرو بری، اعجاز بیشتری به زندگیت میاری. فراوانی شکرگزاری بابت پول با فراوانی پول با هم برابرن. اگر خودت رو در وضعیتی دیدی که در مورد کاری که میخوای با پول انجام بدی گله میکنی، چه کلامی باشه و چه ذهنی، از خودت بپرس آیا من دوست دارم که تاوان این آه و نالم رو پس بدم؟ چون همون یه گله کوچولو جریان پول رو آهسته یا حتی متوقف میکنه. پس از امروز به بعد به خودت قول بده که هر موقع پولی گیرت اومد، حالا فرقی نمیکنه چه شکلی باشه، حقوق، برگشت پول، تخفیف یا اینکه کسی چیزی به تو هدیه بده که پولی به پای اون رفته باشه، تو باید واقعا در مورد اون خدا رو شاکر باشی و هر کدوم از این وضعیت‌ها حاکی از اونه که تو پول دریافت کردی. دوست عزیزم، هر موردی فرصتی برات فراهم میکنه تا با استفاده از قدرت اعجازآمیز شکرگزاری بابت پولی که همکنون دریافت کردی پول خودت رو زیاد و حتی چندین و چند برابر کنی. پیش از پایان یادت باشه که مرحله اول تا سوم تمرین معجزه‌آسای شماره 1 یعنی نعمت‌های الهیت را در نظر بیاور تکرار کنی. یعنی همون 10 مورد موهبت الهی که روزانه یادداشت میکنی و بابت اونها شکرگزار پروردگار هستی.
می سپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار بی همتا. دوستت دارم و باشی. روز با شکرگزاری. روز ششم مثل معجزه عمل می کند. اگر به کسب مهارتی مشغول هستی، هنری، علمی یا هر گونه مهارت دیگر، به آن بچسب و تا جایی که میتوانی در آن پیش برو. هر قدر میتوانی از خودت در آن زمینه مایه بگذار. با این حساب خواهی نخواهی آن را به حوزه اعجاز میکشند. تام روبینز، متولد 1936، نویسنده. چطور میشه که یه آدمی در فقر کامل به دنیا اومده و دست خالی و بدون تحصیلات شروع میکنه، اون وقت رئیس جمهور یا فرد معروفی میشه یا امپراتوری بنا میکنه و یکی هم مثلا ثروتمندترین مرد جهان میشه؟ و چطوره که دو نفر شغلی مشابه برای خودشون دست و پا میکنن و با این همه یکی از اونها در کسب و کار خودش فراتر از موفق میشه، در حالی که کسب و کار اون یکی علیرغم تلاش‌هاش روند چندان خوبی نداره؟ خب در اینجا حلقه گم شده برای موفقیت شکرگزاریه. طبق قانون جذب، تو برای جذب موفقیت به سوی خودت باید شکرگزار باشی. بنابراین بدون شکرگزاری دستیابی به موفقیت همیشگی ناممکنه. برای ایجاد موفقیت یا وارد کردن موارد خوب به شغل و حرفت، از جمله فرصت‌های خوب، ارتقاء مقام، پول و ایده های ممتاز و الهام بخش، لازمه برای شغل یا کاری که داری شاکر باشی. هرچی بیشتر شکرگزاری کنی، نعمات بیشتری خواهی داشت که بابت اون هم باید باز شاکر باشی. به طور حتم تا حالا دستگیرت شده که برای ازدیاد هر چیزی در زندگیت باید خدا رو بابت نعماتی که داری شکر کنی. یعنی شکر نعمتت افزون کنند. وقتی تو در مورد شغلت شاکر باشی، به طور خودکار تو کارت بیشتر مایه میذاری و با این عمل پول خودت رو زیاد میکنی و موفقیت به سمت تو برمیگرده. اگر خدا رو بابت شغلت شکر نکنی، به طور خودکار کمتر از خودت مایه میذاری و با این رفتار همون نعمتی هم که بناست به تو داده بشه و به سمتت بیاد کم میشه. در نتیجه تو هرگز از کار خودت خوشحال نیستی و چیزی بیشتر از اون چه داری اهدا نمی‌کنی که باعث میشه در شغل و حرفت رکود ایجاد بشه و سرانجام بدتر از بدتر میشه که به معنی از دست دادن شغلته. یادت باشه از کسانی که شکر نمی کنن، حتی اون نعمتی هم که دارن گرفته میشه. بارها گفتم به هر میزانی که در شکرگزاری مایه بذاری متناسب با اون دریافت میکنی. یعنی مقدار نعمتی که دریافت میکنی از طریق میزان شکرگزاری تعیین میشه. اگر صاحب کسب و کاری هستی، ارزش کسب و کار تو طبق میزان شکرگزاریت کم و زیاد میشه و هرچی بیشتر برای کسب و کار، مشتریان و کارمندانت شکرگزار باشی، کسب و کار تو بیشتر رونق میگیره و بهتر میشه. کسی که از شکرگزاری دست بکشه و نگرانی رو جایگزین شکرگزاری کنه، کسب و کارش دچار رکود میشه. اگر تو پدر یا مادر هستی و وظیفت نگهداری از فرزندانت و رسیدگی به امور خونه، در این وضعیت به دنبال مواردی باش که بابت اونها خدا رو شکر کنی. این فرصت اغلب یک بار در طول عمرت به دست میاد. وقتی این دفعه شاکر باشی، حمایت، کمک و لحظات زیبا و شادی بیشتری رو جذب میکنی. تو باید عاشق کار خودت باشی. هر شغلی که باشه و از بابت رفتن به سر کار هیجان زده باشی. همینطور نباید به کمتر قانع باشی. اگر در مورد شغل فعلی چنین احساسی نداری یا شغل رویایی تو نیست، تنها راه برای رسیدن به شغل آرمانیت شاکر بودن بابت شغلی که الان داری، نه گله‌مند بودن. برای شکرگزاری روز ششم مجسم کن که رئیس نامرئی داری
که وظیفش ثبت افکار و احساسات تو در مورد شغلته. مجسم کن هر جا بری این رئیس با دفترچه‌ای در دست به دنبالت میاد و هر بار که تو موردی قابل شکرگزاری برای شغلت به زبون بیاری اونو یادداشت میکنه. وظیفه تو فقط اینه تا جایی که میتونی موارد قابل شکرگزاری رو پیدا کنی تا در پایان روز رئیست فهرست بالا بلندی از تمام موارد شکرگزاری تو داشته باشه. هرچی این فهرست طولانی تر باشه رئیس نامرئی تو میتونه اعجاز بیشتری رو در زمینه‌های مادی، شغل، موفقیت، فرصت‌های کاری، بهره‌مندی از مواهب و کامروایی برای تو ایجاد کنه. به تمام موارد قابل شکرگزاری کار خودت توجه کن. برای شروع این حقیقت رو در نظر بگیر که در اصل تو شغلی داری. بله، شغل داری، سر کاری. تصورشو بکن که چه تعداد از مردم بیکارن، که چه تعداد از مردم حاضرن به هر بهایی که شده شغلی داشته باشن. باید در مورد تجهیزات قابل استفادهت مثل تلفن، چاپگر، اینترنت و کامپیوتر که باعث صرفه‌جویی در وقتت میشه فکر کنی. آدمایی رو در نظر بیار که با تو کار میکنن و رابطه دوستانه باشون داری. در مورد افرادی فکر کن که کار تو رو راحت تر میکنن مثل منشی، دستیار، دربون در و مستخدم شرکت یا جایی که کار میکنی. در مورد حس خوبی که زمان دریافت حقوقت در تو ایجاد میشه و همینطور جنبه مثبت شغلت که عاشق انجام اون هستی فکر کن. به هر حال شغل تو جنبه مثبت هم داره. رئیس نامرئی تو وادار کن تا هر بار که موردی قابل شکرگزاری پیدا کردی اونو به این صورتی که میگم یادداشت کنه. خدا را بابت اون چیزی که میخوای و داری شکر میکنم. به طور مثال خدا را بابت حقوق ماهیانم شکر میکنم. خدا را بابت داشتن این همه نعمت شکر میکنم. خدا را بابت داشتن همکاران خوبم شکر میکنم. خدا را بابت مستخدم شرکت که برای من نظافت رو انجام میده و برام چایی میاره شکر میکنم. و از این دست رئیس تو هرچی بیشتر به احساس عمیق شکرگزاریت پی ببره زودتر میتونه دست به کار اعجاز شغلیت بشه و میتونه اعجاز بیشتری برات به وجود بیاره. این امکان وجود داره که در یک روز تو اونقدر در زمینه کاری شکرگزاری کنی که بهبود آنی وضعیت ها رو متوجه بشی. تحول و دگرگونی موفقیت آمیز اتفاقی نیست. صرفاً قدرت اعجازآمیز شکرگزاری دستن در کاره. اگه این تمرین که مثل معجزه عمل میکنه به آخر هفته یا زمانهایی افتاد که سر کار نیستی، سراغ تمرین یا تمرینات روز بعد برو و بعد اولین روزی که به سر کارت برگشتی این تمرین معجزه آسا رو به کار ببر. پیش از پایان باز هم یادآوری میکنم مراحل اول تا سوم تمرین معجزه آسای شماره 1 یعنی نعمت‌های الهیت را در نظر بیاور رو تکرار کن. منظورم اون 10 موهبتیه که داری، داشتی و خواهی داشت یا میخوای داشته باشی رو بنویس و بابتش شکرگزار باش. بسیار خوب، اینم از تمرین معجزه آسای شماره 6 شکرگزاری. می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار. دوست دارم و ما باشی. روز با شکرگزاری. روز 7. روش اعجاز آفرین. در هنگام بروز اغتشاش در یک رابطه، فشار مالی، فقدان سلامت یا مشکلات کاری، وضعیت‌های منفی به وجود میاد که دلیل اون فقدان شکرگزاری در طی دوره طولانیه. اگر ما برای هر موردی در زندگیمون شاکر نباشیم، ناخودآگاه قدر اونو ندونستیم و بی اهمیت دونستن نعمات الهی عامل عمده منفی گراییه. پس وقتی قدر نعمات الهی رو ندونیم
ندونیم در عوض شکرگزار نیستیم و رویداد معجزه رو در زندگیمون متوقف میکنیم. همونطور که قدردانی از دیگران همیشه به ارتقاء معجزه آسای سطح زندگیمون منجر میشه، به همین صورت هم قدر ندونستن نعمات الهی به افت اونها میانجامه. وقتی تندرست هستی خدا رو شکر میکنی یا اون زمانی قدر سلامت بودنت رو میفهمی که مریض میشی خدای نکرده و صدمه‌ای میخوری؟ هر روز خدا رو بابت شغلت شکر میکنی یا زمانی برای شغلت ارزش قائل میشی که خبر برکناری کارمندا رو از این و اون بشنوی؟ هر دفعه‌ای که حقوقت رو میگیری خدا رو شکر میکنی یا قدر اون رو نمیدونی؟ آیا زمانی از عزیزانت قدردانی میکنی که اوضاع رو به راهه یا فقط زمانی با دیگران در مورد عزیزانت حرف میزنی که مشکلاتی وجود داره؟ وقتی خودروی شخصیت و سالمه خدا رو شکر میکنی یا فقط زمانی به فکر اون میفتی که خراب میشه؟ آیا از اینکه هر روز زنده هستی خدا رو شکر میکنی یا نسبت به زندگیت هم بی‌اعتنا هستی؟ وقتی قدر چیزی رو ندونی نتیجه اون گله و شکایت و افکار و کلام منفیه. بنابراین طبق قانون جذب که آه و ناله که کنی خواهی نخواهی موارد بیشتر دیگه ای رو که قابل آه و ناله هستن به زندگیت وارد میکنی. وقتی تو در مورد هوا، ترافیک، رئیست، همسرت، خانوادت، دوست، غریبه، به انتظار ایستادن در صف، قبض‌های پرداختیت، اوضاع اقتصادیت، هزینه‌های هر چیزی یا خدمات یک شرکت گله کنی، یعنی شکرگزار نیستی و با این حرکت با هر گله‌ای زندگی آرمانی تو پس میزنی. حالا میفهمی که آه و ناله، افکار و کلام منفی و قدر نشناسی موارد خوب زندگی تو متوقف میکنه. حالا میفهمی که وقتی اوضاع خراب میشه در اصل تو ناخواسته به حد کافی قدردان نبودی و اون باعث این اتفاق شده. وقتی تو قدردان باشی غیر ممکنه که خردگیر و سرزنشگر باشی. وقتی تو شاکر باشی امکان نداره دچار احساس اندوه یا هر نوع احساس منفی دیگه ای بشی. اما خبر خیلی خوب و خوش اینه که اگر فعلا در زندگیت وضعیت منفی داری، با شکرگزاری مدت زمان زیادی طول نمیکشه که اوضاع دگرگون میشه و وضعیت‌های منفی در یک چشم به هم زدن مثل یک افسون محو میشن. در ابتدا هر قدر هم که سخت به نظر بیاد باید در وضعیتی منفی هم دنبال موارد قابل شکرگزاری بگردی. مهم نیست که اوضاع تو تا چه حد الان و در حال حاضر بده، تو همیشه چیزی قابل شکرگزاری پیدا خواهی کرد، مخصوصا وقتی بدونی که شکرگزاری تو به گونه‌ای معجزه آسا هر موقعیت منفی رو دگرگون و متحول میکنه. بیایید به بیداری برسیم و شکرگزار باشیم که اگر بسیار نیاموخته ایم دست کم اندکی آموخته ایم و حتی اگر اندکی هم نیاموخته ایم دست کم بیمار نیستیم و اگر هم بیماریم دست کم نمرده ایم. پس بیایید همگی شکرگزار باشیم. بذار این جملات الهام بخش تو باشه. در روز هفتم یک مشکل و وضعیت منفی رو در زندگیت که میخوای حل و فصل بشه مد نظر قرار بده و دنبال 10 مورد قابل شکرگزاری در اون بگرد. میدونم که شروع این تمرین میتونه یه مقدار سخت باشه، ولی عبارتی که برات خوندم میتونه روش انجام اون رو به تو نشون بده. فهرست 10 موردیت رو برای اون کاری که از نظرت منفی و گره خورده است بنویس در دفترچه روزانه‌ات یا کامپیوتر یا گوشیت. مثلا فرض کن که مشکل تو اینه که شغل نداری و علیرغم تلاش و تقلا هنوزم شغلی پیدا نکردی. برای اینکه این وضعیت رو به نحوی معجزه آسا متحول کنی باید تمرین متوالی شکرگزاری رو درباره این وضعیت انجام بدی. 2 تا نمونه‌شو برات میگم. خدا رو شکر میکنم که در طی این روزها زمان بیشتری رو صرف خانوادم کردم. خدا رو شکر میکنم که به دلیل اوقات فراغتی که داشتم زندگیم نظم و ترتیبی بهتر پیدا کرده. خدا رو شکر میکنم که در مورد درخواست شغل و مصاحبه های شغلی کلی چیزای مختلف یاد گرفتم. یا خدا رو شکر میکنم که به دلیل از دست دادن شغلم متوجه شدم اشتغال به کار چقدر برام مهم بوده، به دلیل اینکه تا به حال به چنین موضوعی پی نبرده بودم. دوست من،
در نتیجه شکرگزاری فرد بیکار موقعیت‌های متفاوتی رو جذب میکنه و بیشک وضعیت فعلیش به گونه‌ای معجزه‌آسا تغییر میکنه. قدرت شکرگزاری از هر گونه وضعیت منفی عظیم‌تره. روش‌های نامحدود و بسیاری برای دگرگونی وضعیت منفی فعلی وجود داره و تنها کار تمرین شکرگزاریه. بعد شاهد باش که معجزه رخ میده. این مثالی که برات زدم رو میتونی در تمام جوانب منفی و گره خورده زندگیت انجام بدی. یعنی تو همون مشکل دنبال مسائل و مواردی بگردی که قابل شکرگزاری هستن. یادت باشه که از طریق نوع احساساتت میتونی بفهمی که شکرگزاری کار خودش رو میکنه. تو بعد از تمرین شکرگزاری احساسی به مراتب بهتر درباره وضعیت خودت خواهی داشت. اولین گواه قدرت اعجازآمیز شکرگزاری بالا رفتن روحیته. پس وقتی در مورد اون حال و هوای بهتری داشته باشی میفهمی که وضعیتت بهتر شده و راه حل‌ها پیدا شدن. چاره‌جویی برای هر وضعیت منفی که میخوای اون رو حل و فصل کنی تمرکز بر شکرگزاریه. یادت باشه تمرکز و احساس شکرگزاری تا از درون حال و هوای بهتری پیدا کنی. بعد متوجه میشی که اعجاز در دنیای بیرونت هم رخ میده. برای تهیه یک فهرست کتبی مطمئن شو که فهرست 10 گانه قابل شکرگزاری رو به این روشی که برات میگم انجام دادی. از بابت جای خالی خیلی خدا رو شکر میکنم، یا من واقعا برای جای خالی سپاسگزارم. و البته جملت رو با اون چیزی که بابت اون شاکر هستی تموم کن. اگر برات راحت تره از شیوهی که برات گفتم، یعنی در دل گرفتاری ها دنبال شکرگزاری بگردی، یعنی شیوه والت دیزنی، میتونی برای شکرگزاری استفاده کنی. یعنی بنویسی خیلی خوشحالم که و جمله رو با هر چیزی که از اون خوشحال هستی تموم کنی. به محض اینکه فهرست 10 تایی شکرگزاری رو نوشتی، با نوشتن خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت، یا پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، برای یک راه حل عالی تمرین معجزه‌آسای خلاصی از منفیگرایی رو تموم کن. فقط همین روز 7 ببین که یک روز بدون بر زبون آوردن کلام منفی سپری میکنی. شاید سخت باشه ها، قبول دارم، اما ببین که آیا فقط همین یک روز رو میتونی زبون بیاری یا میتونی ادامه بدی و بدون اینکه به منفی های زندگی توجه کنی زندگی کنی. دلیل مهمی برای انجام همچین کاری وجود داره، چون بیشتر ما آدما خبر نداریم که چقدر منفی گرایانه حرف میزنیم، اما فقط یک روز که حواست به کلامت باشه موضوع دستت میاد. یادت باشه که منفی گرایی و آه و ناله مقادیر بیشتری از همین ها رو ایجاد میکنه و به سمت تو میکشونه، و اگر به هر چی که میگی آگاه باشی میتونی از بر زبون آوردن حرفهای منفی اجتناب کنی و تصمیم بگیری آیا حاضری پیامدهای اون چیزی رو که میگی بپذیری. میخوام در ادامه یک روش عالی رو برات بگم که هر وقت متوجه شدی فکر منفی در سرت داری یا میخوای کلام منفی به زبون بیاری از اون استفاده کنی. تو این مرحله بیدرنگ و بدون معطلی از منفی بافی دست بکش و بگو اما من باید بگویم واقعا بابت خدا را شکر میکنم. در واقع باید بعد از بابته اون چیزی رو که میخوای بابتش خدا رو شکر کنی بگی. این روش معجزه‌آسا رو به یادت داشته باش و دو دستی بهش بچسب. برای هر موقعی که به اون نیاز داری ازش استفاده کن. اگرم در آینده هر گونه مشکل یا معضلی هر چقدر هم جزئی برات پیش اومد، یادت باشه تا قبل از حاد شدن اون مشکل و قضیه قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری رو به کار ببر. از طریق این روش قدرت اعجازآفرین شکرگزاری رو در زندگیت شعله ور می‌کنی. خب دوست عزیزم، این هم از شکرگزاری روز 7. می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار. دوستت دارم و باشی.
8. مواد معجزه آسا. شکرگزاری قبل از صرف غذا سنتیه که هزاران سال ادامه داره و تاریخش به مصریان باستان برمیگرده. گام‌های سریع زندگی در قرن 21 دیگه مجالی برای شکرگزاری نذاشته، اما عمل ساده خوردن و نوشیدن به عنوان فرصتی برای شکرگزاری معجزه تصاعدی در زندگیت رو افزایش ده. اگر زمانی رو که حسابی گرسنه بودی در نظرت بیاری، یادت میاد که نمیتونستی به طور عادی فکر کنی و در بدنت احساس ضعف و روحیت ناگهان افت کرده. اگر چند ساعتی نتونی غذا بخوری، تمام این اتفاقات برات میفته. تو برای زنده موندن، فکر کردن و حال و هوای خوب داشتن به غذا نیاز داری. بنابراین شکرگزاری برای غذا روشی عالیه. حتی برای احساس بیشتر شکرگزاری بابت غذا کمی وقت صرف کن و افرادی رو در نظر بیار که نقش مهمی در تهیه و تولید غذایی که تو داری میخوری دارن. به طور مثال، برای اینکه تو بتونی میوه و سبزیجات تازه بخوری، کشاورزها باید اونها رو بکارن، به طور مدام آبیاریشون کنن و چندین ماه از اونها مراقبت به عمل بیارن تا اینکه آماده برداشت بشن. بعد نوبت کسانی میرسه که اونها رو میچینن و بسته‌بندی و توزیع میکنن. بعد از اون دستاندرکاران حمل و نقل که شب و روز مسافت زیادی رانندگی میکنن. تمام این انسانها و افراد به طرز بسیار هماهنگی با هم دیگه کار میکنن تا مواد غذایی و انواع میوه و سبزیجات تازه به دست تو برسه و در تمام طول سال در دسترست باشه. راجع به پرورش دهندگان گوشت، ماهیگیرها، دامداران، کشاورزان و به عمل آورندگان چای و قهوه و تمام شرکت‌های بسته‌بندی غذایی که به شکلی خستگی ناپذیر برای تولید غذایی که ما می‌خوریم کار می‌کنن، فکر کن. تولید مواد غذایی جهانی هر روز به شکل خیره کننده‌ای با هماهنگی کامل انجام میشه و وقتی فکرشو کنی باورت نمیشه که چطور این همه آدم برای نگهداری چرخه غذایی جهانی و نوشابه‌های فروشگاه‌ها، رستوران‌ها، سوپرمارکت‌ها، کافه‌ها، هواپیماها، مدارس، بیمارستان‌ها و تک تک خونه‌های روی کره زمین کار می‌کنن. غذا موهبتی الهیه. غذا نعمت طبیعته. چون اگر طبیعت خاک و مواد خوراکی و آب لازم برای رشد این مواد رو در اختیار ما نمیذاشت، ما چیزی برای خوردن نداشتیم. گفتم آب. بدون آب هیچ نوع ماده خوراکی، گیاه، حیوان یا حیات بشری وجود نداره. ما برای پختن غذا، رشد مواد غذایی، نگهداری از باغچه‌ها و استفاده از حمام و دستشویی یا هر وسیله نقلیه‌ای که حرکت میکنه، تأمین مایحتاج بیمارستان‌ها و سوخت، بهره برداری از معادن و کارخونه‌های صنعتی، امکان پذیری حمل و نقل، جاده سازی، تهیه پوشاک و هر نوع مایحتاج مصرفی و لوازم برقی روی کره زمین، تهیه پلاستیک، شیشه، فلز، داروهای نجات بخش زندگی، ساختن خونه و هر ساختمان و دم و دستگاه دیگه‌ای محتاج آب هستیم و آب بدن ما رو هم زنده نگه می‌داره. آب حیاتی و لذت بخش. ما بدون آب و غذا کجا بودیم؟ به سادگی وجود نداشتیم. هیچ کدوم از افراد خانواده و دوستانمون هم وجود نداشتن. اصلا امروز و فردایی برامون وجود نداشت. اما حالا روی این سیاره زیبای زمین در کنار هم هستیم. با سختی ها و چالش ها و لذت های سرمست کننده زندگی می کنیم. اون هم فقط به دلیل مواهب الهی آب و غذا. قبل از خوردن و آشامیدن هر چیزی به عنوان شکرگزاری و سپاس از اعجاز آب و غذا فقط کافی عبارت اعجازآمیز خدای شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیاری. اما مسئله شگفت‌انگیز اینه که وقتی تو برای غذا و آب شاکر باشی، این مسئله نه تنها در زندگیت بلکه در ذخیره جهانی هم تأثیر میذاره. در واقع اگر تعداد کافی از مردم برای غذا و آب شکرگزار باشن، در اصل به مردمی که قحطی زده و محتاج هستند کمک میشه.
بر اساس قانون جذب و قانون کنش و واکنش نیوتن، عمل شکرگزاری جمعی واکنش جمعی مساوی و برابر ایجاد میکنه و همین امر موجب تغییر شرایط کمبود مواد غذایی و آب برای هر فردی روی کره خاکی میشه. به علاوه اون شکرگزاری برای آب و غذا موجب تداوم اعجاز در زندگی تو میشه و همینطور در هر جنبه دیگه ای از زندگیت هم که برای تو عزیزه و هر چی که دوست داری و در آرزوش هستی نفوذ میکنه و موجب جذب اونها هم میشه. در دورانهای قدیم مردم اعتقاد داشتند که وقتی به آب و غذای خودت با شکرگزاری برکت بدی، اونها رو پالایش میکنی. تصورش رو بکن اگر ساختار انرژی غذاها و نوشیدنیها با تمرکز بر شکرگزاری بابت اونها دگرگون بشه و اونها رو پاکیزه کنه، اون چیزی که مصرف میکنی چه تأثیر اساسی ماندگاری در سلامت جسمانی داره. یکی از راه‌های برخورداری از اعجاز شکرگزاری بابت غذا و نوشیدنی در واقع اینه که از چیزی که میخوری و مینوشی لذت ببری. وقتی تو از طعم و بوی غذا و نوشیدنیت خوشت بیاد و ازش لذت ببری، در اصل از اونها قدردانی میکنی و خدا رو شاکر هستی. برای کسب تجربه دفعه بعدی که در حال خوردن یا آشامیدن هستی، وقتی دهانت پره، روی طعم و مزه نوشیدنی یا غذا در دهانت قبل از اینکه اونها رو قورت بدی تمرکز کن تا متوجه بشی که وقتی روی غذا یا نوشیدنی در دهانت تمرکز میکنی و مزه اون رو در نظر میگیری چه لذتی ازش میبری و اونجوری به نظر میرسه که طعم و بوی اون برجسته میشه. وقتی هم تمرکز نداشته باشی طعم اونها به گونه شگرفی ضعیف میشه و همینطور انرژی تمرکز و شکرگزاری توئه که فوری طعم غذا رو تشدید و بهتر میکنه. پس روز 8 قبل از اینکه چیزی بخوری یا بنوشی، خواه وعده غذا باشه و خواه میوه، تنقلات یا آب، لحظه‌ای دست نگهدار و ببین داری چی میخوری و اون وقت در ذهنت یا با صدای بلند عبارت اعجازآمیز خدای شکرت یا پروردگارا سپاس رو بگو و اگر امکانش بود لقمه‌ای رو در دهانت بذار و واقعا از طعم اون لذت ببر. این کار نه تنها باعث میشه بیشتر لذت ببری، بلکه به تو کمک میکنه هرچی بیشتر شکرگزاری رو احساس کنی. همینطور میتونی کاری رو که من انجام میدم و کمکم میکنه تا حد بیشتری حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنم امتحان کنی. من وقتی عبارت اعجازآمیز خدای شکرت رو میگم، انگشتانم رو بالای غذا یا آشامیدنی حرکت میدم طوری که انگار روی اونها گرد معجزه آمیزی میپاشم و مجسم میکنم که این گرد اعجازآمیز بلافاصله همه جا رو لمس، پاکیزه و مطهر میکنه. انجام این کار واقعا به من کمک کرده که احساس کنم شکرگزاری ماده اعجازآمیزیه و دلم میخواد اون رو به هر چی که میخورم و مینوشم اضافه کنم. یا میتونی مجسم کنی که نمکدونی پر از گرد اعجازآمیز داری و با تکون دادن اون گرد رو روی غذایی که میخوری یا مینوشی بپاشی. اگر هر موقع از روز قبل از خوردن یا آشامیدن فراموش کردی عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیاری، به محض اینکه یادت اومد چشماتو ببند و اون موقعی رو که فراموش کردی مجسم کن، یعنی پیش از خوردن یا نوشیدن. بعد یه لحظه خودت رو در اون وضعی که قبل از خوردن و نوشیدن بودی مجسم کن و عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیار. اگر چندین و چند بار تو روز یادت رفت بابت غذا و نوشیدنی شکر به جا بیاری، همین تمرین رو فردا هم تکرار کن. به صلاحت نیست حتی یک روز هم شکرگزاری رو از دست بدی. آرزوهای تو به اون وابسته است. شاکر بودن برای موارد ساده زندگی مثل غذا و آب که به نظر ساده میان، نشانه ای از عمیق‌ترین اظهار شکرگزاریه. وقتی درجه ای از حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنی، متوجه میشی که اعجاز رخ میده.
پیش از پایان موارد شکرگزاری روز 8 باز یادآوری می‌کنم که 10 نعمت و 10 موهبتی رو که در حال حاضر داری یا قبلا داشتی یا دوست داری که داشته باشی بنویسی و برای هر کدوم از اونها 3 بار خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس رو بگی. خب دوست عزیزم، مطالب و تمرین‌های معجزه‌آسای شماره 8 شکرگزاری هم به پایان رسید. می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار بی همتا. دوستت دارم و ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 9، جذب کننده پول. شکرگزاری یعنی ثروت و آه و ناله یعنی تهیدستی. این قانون طلایی کل زندگیه، خواه در زمینه سلامت باشه و خواه شغل، روابط یا حتی پول. هرچی بیشتر برای پولی که الان داری خدا رو شکر کنی، هر قدر هم که این پول کم باشه پول بیشتری گیرت میاد و هرچی بیشتر در مورد پول آه و ناله کنی متاسفانه فقیرتر میشی. بنده خودم بارها و بارها این 2 حالت رو امتحان کردم و هر وقت شکرگزار مقدار کم پولم بودم باز هم پول بیشتری گیرم اومده و به هم رسیده و هر وقت آه و ناله کردم و ناراحت بودم متاسفانه همون رو هم از دست دادم. تمرین معجزه‌آسای روز 9 یکی از مهمترین انگیزه های مردمی که در مورد پول آه و ناله میکنن به عمل شکرگزاری تبدیل میکنه. بنابراین شکرگزاری قدرتی مضاعف داره که شرایط مالی تو رو متحول کنه. تو با جایگزین کردن شکرگزاری به جای آه و ناله که تو رو فقیرتر میکنه به گونه معجزه‌آسا ثروت رو به سمت خودت جذب میکنی. تصور بیشتر انسان‌ها اینه که در مورد پول آه و ناله نمی‌کنن، اما اگر تو زندگیشون یه فقدان مالی حتی خیلی کم و کوچیک وجود داشته باشه بدون اینکه خودشون متوجه باشن دارن آه و ناله می‌کنن. گله و شکایت اونها همون قدر که کلامیه ذهنی هم هست و بیشتر مردم از قدرت بیشتر افکار ذهنیشون خبر ندارن. هر نوع فکر یا کلام گله‌آمیز، منفی، از سر حسادت یا نگران کننده در مورد پول به راستی تهیدستی به بار میاره و البته بزرگترین آه و ناله زمانی سر داده میشه که لازمه پولی پرداخت بشه. وقتی به اندازه کافی پول نداشته باشی پرداخت هزینه ها یکی از سخت‌ترین و مهمترین مشکلاته. اینطور به نظر میرسه که انگار جریان قبض‌ها، صورت حساب‌ها و پرداختی‌ها بیشتر از پولیه که باید بابت اونها پرداخت بشه. در این صورت در مورد هزینه‌هات آه و ناله سر میدی. در اصل گله تو در مورد پوله که همین مسئله تو رو متاسفانه در تهیدستی و فقر نگه میداره. وقتی دستت خالی باشه به هیچ وجه در قبال هزینه‌هات حال و هوای شکرگزاری نداری، چون نمیتونی حال و هواشو کسب کنی. اما در واقع تو برای دریافت پول بیشتر تو زندگیت باید دقیقاً همین کارو بکنی. برای برخورداری از زندگی غنی تو باید برای هر چیزی که به پول ربط داره خدا رو شکر کنی. اینکه چشم دیدن قبض‌ها و صورت حساب‌ها و پرداختیات رو نداشته باشی حکم شکرگزاری رو نداره. تو دقیقاً باید وارونه عمل کنی، یعنی باید برای کالاها یا خدماتی که در قبال هزینه ها دریافت میکنی خدا رو شاکر باشی. این یک کار بسیار آسونه و تأثیر جاودانه و فوق‌العاده‌ای در پول موجود تو زندگیت خواهد گذاشت. در واقع تو جاذب پول میشی.
به منظور شاکر بودن بابت هزینه ها در نظر بگیر از خدمات یا کالاهایی که هزینه بر بوده چقدر به تو منفعت رسیده. اگر بابت اجاره یا قسط خونه است خدا رو شکر کن که سرپناهی داری و در اون زندگی میکنی. فکر کردی به این که چی میشد اگر تو فقط در صورتی میتونستی تو خونه زندگی کنی که همه پولش رو داشتی از قبل و پس انداز کرده بودی تا بتونی کل پول خونه رو نقدن بپردازی؟ چی میشد اگر جایی به نام بنگاه معاملات املاک یا مکانی برای اجاره وجود نداشت؟ در این صورت بیشتر ما مردم مجبور بودیم تو خیابونا زندگی کنیم. بنابراین از بنگاه‌های معاملات املاک یا صاحب خونه ها قدردانی کن، چون این امکان رو برات ایجاد میکنه که در خونه یا آپارتمانی که دوست داری زندگی کنی. وقتی میخوای پول قبض گاز یا برق رو بپردازی، گرما یا خنکی حاصل از اون رو که نصیبت میشه و آب گرم همون یا هر وسیله برقی که از صدقه سر این خدمات میتونی از اونها استفاده کنی در نظر بیار، مثل کولر، بخاری، شوفاژ و الی آخر. وقتی پول قبض تلفن یا اینترنت رو میپردازی فکر کن چقدر زندگی برات سخت میشد اگر مجبور بودی برای ارتباط با هر کسی مسافت زیادی رو از این طرف شهر به اون طرف شهر بری، یا از این سر کشور به اون سر کشور، یا این سر دنیا به اون سر دنیا بری. در نظر بیار چند بار به دوستان و اعضای خانوادت تلفن میکنی در طول روز و هفته و ماه و سال، یا براشون ایمیل میفرستی یا ازشون ایمیل دریافت میکنی، یا از طریق اپلیکیشن هایی مثل تلگرام با اونها در ارتباط هستی، و یا حتی از طریق اینترنت چطور میتونی فوراً به اطلاعاتی که میخوای دسترسی پیدا کنی. همه اینها به لطف وجود یه شرکت خدماتی اینترنتیه که تمام این خدمات فوق‌العاده رو در دست تو قرار میده. پس خدا رو بابت اونها شکر کن. خود من از زمانی که قدرت فوق‌العاده شکرگزاری رو کشف کردم، موقع پرداخت تک تک قبض‌هام عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت پرداخت شد رو روی اونها مینویسم و هرگز یکی از اونها هم از دستم در نمیره. میشد زمانهایی که پولی برای پرداخت قبض‌هام نداشتم، باز هم اون زمان از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری استفاده می‌کردم و در عوض روی قبض ها می‌نوشتم خدایا از بابت پول متشکرم. بعد که پرداختشون می‌کردم روی اونها در ادامه جمله قبلی می‌نوشتم خدایا شکرت پرداخت شد. پس تو هم در روز نهم قرار همین کار رو انجام بدی. هر قبض پرداخت نشده ای که داری رو بردار و با نوشتن خدایا از بابت پول متشکرم روی اون از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری بهره ببر و حال و هوای شکرگزاری و بابت داشتن پول پرداخت هزینه‌هات احساس کن، خواه پول داشته باشی و خواه نداشته باشی. بعد از اون 10 قبضی رو که قبلا پرداخت کردی بردار و روی هر کدومشون عبارت اعجازآمیز خدای شکرت پرداخت شد رو بنویس. زمان نوشتن روی هر کدوم از صورت حساب‌ها و قبض‌های پرداخت شده حتی الامکان حال و هوای شکرگزاری و مثل زمانی که پول پرداخت قبض‌هات رو داشتی احساس کن. هرچی بیشتر بتونی برای قبض‌های پرداختیت شکرگزاری کنی به طرز معجزه‌آسایی پول بیشتری به سمت تو جذب میشه. از روز نهم به بعد این میتونه جزو تمرینات منظم و همیشگی تو باشه که هر موقع میخوای هزینه ای رو پرداخت کنی کمی درباره خدمات عالی و فوق‌العاده‌ای که در قبال اون قبض دریافت میکنی فکر کنی و روی قبض عبارت معجزه‌آسای خدای شکرت پرداخت شد رو بنویسی. اگر پولی برای پرداخت صورت حسابات نداری از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری استفاده کن و بنویس خدایا بابت پول متشکرم و حال و هوای این رو همونطور که خدا رو شکر میکنی احساس کن، چون برای پرداخت قبض‌هات پول داری. احساس شکرگزاری برای پولی که پرداخت کردی دریافت بیشتر پول رو تضمین میکنه. شکرگزاری مثل یک نخ طلایی مغناطیسی به پول تو متصله. بنابراین وقتی پولی میدی همیشه پول به خودت برمیگرده. یه زمان همون اندازه، یه زمان دیگه 10 برابر و گاهی هم 100 برابر.
وفور پولی که به تو برمیگرده به مقدار پولی که میدی بستگی نداره، بلکه به میزان احساس شکرگزاریت بستگی داره. به طور مثال میزان و احساس شکرگزاری تو برای پرداخت 50,000 تومان میتونه به اندازه 100,000 تومان یا حتی 1,000,000 تومان به تو برگردونه. پیش از پایان تمرین معجزه‌آسای شماره 9 شکرگزاری یعنی جذب کننده پول، باید یادآوری کنم بهت که 10 نعمت یا موهبت الهی روزانه رو بنویس و حتما هر شب که میخوای بخوابی یادداشت شکرگزاری تو در دست بگیر و بابت اتفاق خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شکر کن. بسیار خوب دوست خوبم، این هم از تمرین معجزه‌آسای شماره 9 شکرگزاری یعنی جذب کننده پول. تا تمرین شماره 10 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار. دوست دارم و باشی. روز با شکرگزاری. روز 10، گرد معجزه‌آسای سپاسگزاری. یک آموزه معنوی اظهار می‌داره که چندین برابر اون چیزی که ما صمیمانه به فرد دیگه‌ای بدیم به خودمون برمیگرده. بنابراین قدردان بودن و ابراز تشکر به یک فرد دیگه بابت اون چه از اون دریافت می‌کنی نه تنها ضروری بلکه برای بهبود زندگیت اساسیه. شکرگزاری دارای انرژی قدرتمندیه، بنابراین انرژی قدردانی رو به هر سمتی که تنظیم کنی، به سمت هر کسی که تنظیم کنی به همونجا میره. اگر انرژی تشکر رو مثل گرد معجزه‌آسای درخشنده‌ای در نظر بگیری یا وقتی از اون فرد بابت لطفی که در حق تو کرده تشکر کنی، در اصل روی اون فرد گرد معجزه‌آسا میپاشی. انرژی قدرتمند و مثبت گرد معجزه‌آسا رو به هر کسی که بپاشی به اون میرسه و در اون تأثیر میذاره. بیشتر ما مردم هر روز با افراد زیادی در تماس هستیم، به صورت تلفنی، از طریق ایمیل و یا رو در سر کار، در فروشگاه‌ها، رستوران‌ها، آسانسور، اتوبوس و قطار و در بسیاری از موارد با افرادی تماس داریم که سزاوار قدردانی ما هستند، چون از اونها چیزی دریافت میکنیم. افرادی رو در نظر بیار که در طول یک روز معمولی با اونها مواجه میشی و به نوعی به تو خدمت میکنن، مثل کسانی که در فروشگاه یا رستوران کار میکنن، رانندگان اتوبوس یا تاکسی، کارمندان مؤسسات خدماتی، متصدی یک خشکشویی یا کارکنان محل کار خودت. افرادی که کارمند مؤسسات خدماتی هستند به نحوی به تو خدمت میکنن و تو خدمت اونها رو دریافت میکنی. اگر در ازای خدمتشون از اونها قدردانی نکنی، با این حساب تو قدردان نیستی و جاری شدن موارد خوب رو به زندگیت متوقف میکنی. مامورای راهنمایی و رانندگی رو در نظر بیار که سیستم حمل و نقل ما رو ایمن نگه میدارن، یا ماموران برق، گاز، آب و جاده سازی، به نظافتچیای شهرت که خیابونها، توالت‌های عمومی، قطارها، اتوبوس‌ها، هواپیماها، بیمارستان‌ها، رستوران‌ها، سوپرمارکت‌ها، ادارات و شرکت‌ها رو نظافت میکنن توجه کن. تو که شخصا نمیتونی از تمام اونها سپاسگزاری کنی، اما دفعه بعد که از کنار هر کدوم از اونها رد شدی با گفتن متشکرم میتونی گرد معجزه‌آسا رو روی اونها بپاشی. دفعه بعد که پشت میز تر و تمیزت نشستی یا وقتی در پیاده‌روی تمیز قدم میزنی یا بر روی کفپوشی صیقلی قدم برمیداری میتونی قدردان اونها باشی. وقتی در کافه یا رستوران
رستوران هستی با گفتن عبارت متشکرم به هر کسی که به تو خدمت میکنه گرد معجزه‌آسا رو بر روی اون میپاشی. خواه میز رو تمیز کنه، خواه به تو صورت غذا بده، سفارش غذات رو بگیره، لیوانت رو پر از آب کنه، غذای سفارشیت رو بیاره، ظروف روی میزت رو برداره، صورت حسابت رو به تو بده یا بقیه پولت رو بهت پس بده. در سوپرمارکت یا فروشگاه چنانچه در حال پرداخت پول و بردن کالا هستی با گفتن متشکرم گرد معجزه‌آسا رو روی کسی که اجناس تو رو در پاکت میذاره بپاش. در هر کجا، در فروشگاه، رستوران، فرودگاه، هواپیما، هر جایی که میری میتونی بابت خدمتی که خدمه اونجا یا کسانی که در اونجا کار میکنن به تو میکنن ازشون سپاسگزار باشی و بگی متشکرم. در این صورت گرد معجزه‌آسای متشکرم بر روی اونها ریخته میشه. گاهی اوقات موقع خدمت رسانی با فردی مواجه میشی که بی‌ادبانه با تو رفتار میکنه و اون توجهی رو که معتقدی سزاوارش هستی به تو نداره. در چنین موقعیت‌هایی سپاسگزاری بسیار بسیار سخته، اما تشکر تو که به رفتار دیگران وابسته نیست. در هر شرایطی شکرگزاری رو انتخاب کن. اعجاز رو در زندگیت انتخاب کن. شاید یادآوری این مطلب به تو کمک کنه که وقتی با چنین فردی روبرو میشی خبر نداری که اون چه مشکلاتی داره. شاید حالش خوب نباشه، شاید عزیزی رو از دست داده یا فاتحه ازدواجش خونده شده باشه، شاید در زندگی درمونده و جنبلک شده باشه، شاید قدردانی و لطف تو اعجازآمیزترین اتفاقی باشه که اون روز براش میفته. پس با همه مهربان باش، چون برخورد و جر و بحث با هر کسی کشمکشی دشوار و سخته. اگر تلفنی از کسی بابت کمکش به تو تشکر میکنی فقط یک متشکرم خشک و خالی نگو و در عوض برای سپاسگزاریت دلیل بیار. به عنوان مثال بگو بابت کمکت از تو متشکرم، یا متشکرم که تمام اطلاعات رو به من دادی، یا اینکه متشکرم از اینکه این همه برای من وقت صرف کردی و برام توضیح دادی، و یا متشکرم که این وضعیت رو برام رفع کردی. وقتی این عمل ساده رو انجام بدی خودت هم از واکنش اون فرد مات و مبهوت میشی، چون اون صداقت تو رو حس میکنه. ما باید این روش رو در جامعه امروزی کشورمون بسط و گسترش بدیم تا آروم آروم همه چیز در این جامعه روال عادی و عاشقانش رو به دست بیاره. وقتی از کسی تشکر میکنی به صورتش نگاه کن. مردم قدردانی تو رو احساس نمی کنن یا گرد معجزه‌آسات رو دریافت نمی کنن مگر اینکه مستقیما به اونها نگاه کنی. اگر عبارت متشکرم رو به هوا بگی یا سرت رو پایین بندازی و به تلفن همراهت نگاه کنی فرصت کمک به فرد یا دگرگونی زندگی تو از دست میدی. یادت باشه که همیشه هر عملی عکس‌العملی برابر داره. اگر واقعا گفتن عبارت متشکرم از ته دل باشه طرف مقابل اون رو احساس میکنه و تو نه تنها باعث میشی به فرد دیگه‌ای واقعا حس خوبی دست بده بلکه سپاسگزاریت تو رو سرشار از شادی و شعفی غیر قابل وصف میکنه. در تمرین روز دهم گرد معجزه‌آسای سپاسگزاری و برای افرادی که به تو خدمت میکنن همراهت داشته باش و به دنبال فرصتی باش تا با گفتن عبارت متشکرم اون گرد درخشان رو روی اونها بباشی. در روز دهم دست کم از 10 نفر که هر کدوم به نوعی به تو خدمت میکنن تشکر کن. تو میتونی به طور ذهنی از افرادی که به تو خدمت میکنن و تو از خدمت اونها بهره‌مند میشی سپاسگزاری کنی. به هر حال گرد معجزه‌آسای سپاسگزاری به اونها میرسه. به طور مثال به طور ذهنی به خودت بگو من واقعا سپاسگزار رفتگرانم که از کله سر کار میکنن تا مطمئن بشن خیابونها تمیز و عاری از آشغاله. من هرگز تصورش هم نمی کردم که تا این حد برای چنین خدمات 24 ساعته‌ای سپاسگزار باشم. متشکرم. حواست باشه حساب 10 نفری که بنا بود از اونها تشکر کنی و گرد سپاسگزاری رو روی اونها بپاشی داشته باشی. اگر تو مجسم کنی که گرد معجزه‌آسای درخشان روی مردم پاشیده میشه
وقتی از اونها تشکر میکنی تصویری داری از اون چیزی که واقعا در عرصه نامرئی با قدرت سپاسگزاری رخ میده. این تصور ذهنی به تو کمک میکنه تا بر این باور باشی و بدونی که گرد سپاسگزاری واقعا به مردم میرسه و برای کمک به بهبود زندگیشون قابل دسترسه و هر بار که گرد سپاسگزاری رو روی فرد دیگه‌ای بپاشی همون به خودت برمیگرده و تو زندگیت تأثیر میذاره. اگر روز دهم در خونه هستی بشین و لحظاتی رو به یاد بیار که مردم در حق تو لطف کردن. بعد اونها رو با خودکار روی کاغذی بنویس یا در دفترچه خاطراتت یادداشت کن یا حتی میتونی در گوشی موبایلت یا کامپیوترت یادداشت کنی. شاید این لطف به صورت تلفنی بوده باشه یا کسی که قرار بوده مشکلات تو رو حل و فصل کنه یا حتی خدماتی که از یک پستچی، رفتگر یا حتی از شاگرد مغازه فروشگاه سر محلتون. تمام این موارد رو به صورت یک فهرستی در 10 مورد که مردم به تو خدمت کردن بنویس و با گفتن عبارت متشکرم گرد معجزه‌آسا رو روی تک تک اونها بپاش. در انتها باز هم یادآوری میکنم 10 مورد و 10 نعمت و موهبت الهی که در زندگیت وجود داشته، وجود داره و میخوای در آینده برات اتفاق بیفته رو بنویس و بابتشون شکرگزار باش. و همچنین هر شب زمان خواب یادت باشه که برگه شکرگزاریت رو در کف دست بگیری و بابت اتفاق خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شاکر باشی. خب دوست خوبم، اطلاعات شکرگزاری روز دهم هم به پایان رسید. تا فردا که شکرگزاری روز 11 رو برات میگم میسپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار. دوست دارم و ما باشی. بیست و 28 روز با شکرگزاری. روز 11 صبح خارق‌العاده. راحت ترین و ساده ترین روش مطمئن شدن از این که روزی که در پیش داری مملو از اعجازه سرشار کردن صبح خودت با شکرگزاری. وقتی شکرگزاری رو به برنامه‌های صبحگاهی ضمیمه کنی مزایای معجزه‌آسای اون رو در طول روز احساس و درک می‌کنی. هر روز صبح مملو از فرصت‌هایی برای شکرگزاری که نه باعث کاهش فعالیت و کندی تو در کارها میشه و نه وقت اضافی میطلبه، چون سرگرم هر کاری که باشی میتونی اونو به طور طبیعی انجام بدی. سرشار کردن صبح خودت با شکرگزاری پاداشی مضاعف داره، چون در اوقات رسیدگی به امور روزمره میتونی با افکار منفی بدون اینکه حواست به این موضوع باشه بیشترین لطمه رو به خودت بزنی. هنگامی که ذهن تو بر موارد قابل شکرگزاری متمرکز باشه دیگه جایی برای افکار منفی مضر باقی نمیمونه. بعد از این تمرین تو روزت رو با حال و هوایی به مراتب شادتر و با اعتماد به نفس بیشتر شروع می‌کنی که یک روز عالی در پیش داری و شاهد خواهی بود معجزه درست پیش چشمات رخ میده. امروز وقتی چشمات رو به روزی جدید باز می‌کنی قبل از اینکه حرکت بکنی، قبل از اینکه دست به هر کاری بزنی، عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو بگو و از اینکه زنده هستی و یک روز دیگه به تو هدیه داده شده خدا رو شکر کن. زندگی تو موهبتی الهیه، هر روز موهبتی الهیه. وقتی واقعا در این مورد فکر کنی باورت نمیشه که کسی صبح از خواب بیدار بشه و اون روز رو با شکرگزاری آغاز نکنه. اگر خیال میکنی که روز جدید آنچنان تحفه‌ای هم نیست پس فقط سعی کن اونو نادیده بگیری. مهم نیست که چقدر خواب آلوده هستی یا اگر ساعت شماته دار تو رو برای رفتن به سر کار بیدار کرده یا اگر در تعطیلی آخر هفته دیر از خواب بیدار شدی،
لحظه ای که بیدار میشی عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو برای یک روز دیگه از زندگیت به زبون بیار. از بابت خواب خوشی که داشتی خدا رو شکر کن. آیا تو اونقدر خوششانس هستی که رو تختی بخوابی که ملافه و متکا و بالش داره؟ پس خدایا شکرت. به محض اینکه پاهات کف اتاق رو لمس میکنه بگو خدایا شکرت. دستشویی یا همون داری؟ خدایا شکرت. میتونی شیر آب رو باز کنی و فوری آب تازه و تمیز دریافت کنی؟ پروردگار سپاس. تمام آدم‌هایی رو در نظر بیار که گودال حفر میکنن و لوله های آب رو در سراسر کشور، در شهر خودت و در طول خیابونها تا خونت کار میذارن تا تو شیر آب رو باز کنی و آب مطبوع و تمیز و گرم به دستت برسه. پس خدایا شکر. یا بتونی خمیر دندونت رو روی مسواک بریزی و مسواک کنی؟ پس بگو پروردگارا سپاس. بدون شکرگزاری روز خوشایندی رو آغاز نمی کنی. از بابت حوله، صابون، آینه و همه چیز در حمام و دستشویی که حال و هوای تر و تازگی و آماده برای روز رو به تو میدن خدا رو شکر کن. موقع لباس پوشیدن فکرشو بکن تو چقدر خوششانس هستی که لباس داری و از بین اونها میتونی لباسی برای پوشیدن انتخاب کنی. از خدای شکر. در نظر بیار چقدر آدم دستن در کار تهیه انواع وسایل لازم برای لباسی هستن که به تن داری و فقط یک روز اون رو میپوشی. احتمال داره لباسایی که تو در یک روز به تن میکنی از کشورهای مختلف از سراسر کره زمین اومده باشه. با تشکر از تک تک دستن در کارانش بگو خدایا شکرت. تو کفش داری؟ خوش به حالت. زندگی رو بدون کفش تصور کن. خدایا شکرت از بابت کفش. جی.پی. پرینسلی میگه من همیشه از چشمانداز روزی جدید، تلاشی تازه، شروعی دیگر و چه بسا با ذره‌ای معجزه چشم به راه فراسوی صبحی شادی آور بودم. با تمرین فشرده شکرگزاری و ادغام معجزه شکرگزاری به برنامه روزمره صبحگاهی روز 11 رو تا جایی که میتونی خوشایند کن. از لحظه‌ای که چشمات رو باز میکنی تا وقتی کفشات رو میپوشی و آماده میشی عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو برای هر چی که به اون دست میزنی و ازش استفاده میکنی در ذهنت بگو. مهم نیست که تو صبحها اول به حمام میری یا لباس میپوشی. به هر حال میتونی از تمرین معجزه‌آسای صبحگاهی به عنوان راهنما استفاده کنی و اون رو در هر کاری که جزء برنامه روزمره صبحگاهیته به کار ببری. اگر از خواب که بلند میشی اول صبحانه میخوری، به هر چیزی برای صبحانه دست میزنی و از اون استفاده میکنی عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت رو بگو. از بابت قهوه، چای، آب میوه یا صبحانت خدا رو شکر کن. این کار باعث میشه صبح دلپذیری داشته باشی و انرژی لازم برای روزت رو به تو میده. از بابت لوازم برقی آشپزخونه که برای صبحونه ازشون استفاده میکنی، یخچال، اجاق گاز، توستر، قهوه ساز یا کتری، خدا رو بابت همه اینها شاکر باش. من خودم هر روز بدون استثنا به محض اینکه یکی از پاهام به کف اتاق میرسه میگم خدایا و با پای دیگم که زمین رو لمس میکنه میگم شکرت. بنابراین هر روز وقتی پاهام برای اولین بار با زمین تماس پیدا میکنه میگم خدایا شکرت. وقتی به سمت دستشویی میرم یا به سمت حمام با هر قدمی که برمیدارم در ذهنم عبارت اعجازآفرین پروردگارا سپاس رو میگم. وقتی در حمام یا دستشویی هستم به هر چی که دست میزنم ازش استفاده میکنم به تکرار ذهنی خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس ادامه میدم. هنگامی که لباس پوشیدم و برای شروع روز جدید آماده‌ام اونقدر احساس شادی میکنم
که سر از پا نمیشناسم و موقعی که اون خوشحالی رو حس میکنم پی میبرم که شکرگزاریم موثر بوده و تضمینی برای منه که روزی عالی در پیش دارم. همونطور که روزم رو سپری میکنم واقعا احساس میکنم یک نیروی شگفت‌آور با خودم دارم، چون موارد عالی یکی بعد از دیگری رخ میدن و من همزمان با رخداد این موارد خوب و عالی حتی بیشتر شکر میکنم که به معجزه سرعت میبخشه و باعث میشه حتی موارد عالی تری برام رخ بده. تا به حال متوجه شدی بعضی روزا به نظر میرسه که انگار همه چیز بر وفق مراد توه؟ خب پس بعد از انجام شکرگزاری معجزه‌آسای صبحگاهی همیشه همینطوره، اما چند برابر. دوست عزیزم، مطالب شکرگزاری روز 11 هم به پایان رسید. فقط دوباره یادآوری میکنم که 10 موهبت یا نعمت الهی که در زندگی داشتی و داری رو بنویس و بابتشون شکرگزار باش و شب قبل از خوابیدن حتما برگه شکرگزاری رو در دستت نگه دار و بابت اتفاق خوبی که در طول روز برات افتاده پروردگار رو سپاس بگو. تا فردا و مطالب مرتبط با شکرگزاری روز 12 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار مهربان. دوستت دارم و ایمان باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 12. افراد خارق العاده‌ای که باعث دگرگونی شدند. هر کدوم از ما آدم ها در اوقاتی به خصوص از زندگیمون که بیش از حد به کمک و حمایت و راهنمایی نیاز داشتیم، اونو از یک سری آدمای دیگه دریافت کردیم. بعضی اوقات یک فرد دیگه از طریق دلگرمی، راهنمایی یا صرفاً با حضورش در زمان مناسب مسیر زندگیمون رو عوض کرده و بعد که زندگیمون ادامه پیدا میکنه احتمال داره فردی رو که ما رو تحت تاثیر قرار داده یا زندگیمون رو متحول کرده فراموش کنیم. گاهی هم حتی متوجه تأثیر اون فرد نمیشیم و در آینده وقتی به گذشتمون نگاه میکنیم پی میبریم که اون شخص در تغییر معجزه‌آسای مسیر زندگیمون در جهت بهتر شدن نقش کلیدی داشته. ممکنه این شخص معلم، مربی، دایی، عمه، خواهر، برادر، پدر، مادر، پدر بزرگ، مادر بزرگ یا هر کدوم از اعضای خانواده باشن. ممکنه پزشک، پرستار یا صمیمی‌ترین دوستت باشه. شاید هم کسی باشه که تو رو با شریک فعلی زندگیت یا کار به خصوص دلخواهی که بعداً یکی از بزرگترین هیجانات پرشور تو شدن آشنا کرده باشه. شاید هم کسی باشه که اصلاً اونو نمیشناختی و بی سر و صدا وارد زندگیت شده و تصادفی به تو لطفی کرده که عمیقاً تو رو تحت تاثیر قرار داده. در روز 12 قراره که تو درباره افراد شگفت‌انگیزی که در زندگی تأثیر گذاشتن فکر کنی. در طی روز 12 شکرگزاری جایی خلوت و بی سر و صدا پیدا کن، بشین و 3 فرد برجسته‌ای رو که هر کدوم به نحوی زندگی تو متحول کردن در نظر بیار. وقتی 3 نفر رو انتخاب کردی هر دفعه به یکی از اونها بپرداز و انگار که اون فرد در کنارت حاضره با صدای بلند با اون حرف بزن و بگو که چرا از اون سپاسگزار هستی و چطور در مسیر زندگیت تأثیر گذاشته. حواست باشه که این تمرین شگفت‌انگیز رو با هر 3 نفر در یک نشست انجام بدی، چون باعث میشه حال و هوای قدردانی تو تا عمیق ترین مرحله ممکن نفوذ کنه. اگر این تمرین شگفت‌انگیز رو در طول روز قسمت کنی، اون حال و هوای عمیق قدردانی و نتایج فوق‌العاده‌اش رو احساس نمی‌کنی. بذار برات یه مثالی بزنم که چطور باید با اون فرد صحبت کنی. مثلا رامین، دلم میخواد بابت زمانی که منو تشویق کردی تا به دنبال شم و شهودم برم از تو تشکر میکنم. اون روز حسابی سردرگم بودم. کلام و حرفای تو در من تأثیر گذاشت و روحیم رو بالا برد. حرفی که زدی باعث شد دل و جرأت پیدا کنم تا دنبال آرزوهام برم. الان به آرزوهام رسیدم. از این بابت بسیار خوشحالم. همه این اتفاقات خوب تو زندگیم بر اثر حرفایی بود که اون روز به من زدی.
رامین ازت متشکرم. خیلی مهمه که دلیل قدردانیت رو بگی. نگو که بیش از حد نمیتونی بگی. در عوض هر قدر بیشتر بگی بیشتر احساس قدردانی میکنی و نتیجه شگفت‌انگیزتر میشه. خودت متوجه میشی که با انجام این تمرین اعجاز در زندگیت سرشار میشه. این تمرین موثرترین تمرینیه که از بین همه تمرینات میتونی انجامش بدی. اگر در وضعیتی نیستی که بتونی با صدای بلند حرف بزنی، میتونی حرفاتو به طرف مربوطه و مقابلت بنویسی و درست مثل نامه نوشتن اونو مخاطب قرار بدی. وقتی این تمرین رو کامل کردی در حال و هوای تو تحول زیادی اتفاق میفته. همیشه اولین و مهمترین گواه قدرت شکرگزاری اینه که تو شاد میشی و دومین گواه قدرت شکرگزاری اینه که مواردی اعجاب انگیز رو جذب میکنی و انگار همه اینها بازم کافی نیست. شادی و سروری که بعد از تمرین شکرگزاری احساس میکنی جاذب موارد شگفت‌انگیزتر میشه که حتی تو رو خوشحالتر میکنه. این اعجاز زندگیه و این اعجاز قدرت شکرگزاری. در پایان تمرین معجزه‌آسای شماره 12 یا روز 12، یعنی افراد خارق العاده‌ای که باعث دگرگونی تو شدن، حتما یادت باشه که 10 تا نعمت یا 10 موهبت الهی که در زندگیت داشتی، داری و میخوای داشته باشی رو بنویسی و بابت همشون شکرگزاری کنی و حتما در آخر شب و قبل از خواب برگه شکرگزاریت رو دستت بگیر و بابت اتفاق خوبی که در طول روز 12 برات افتاده از خداوند سپاسگزار باش. خب تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 13 یا برنامه روز 13 تو رو می سپارم به آغوش عاشق پروردگار. دوست عزیزم، دوست دارم. ماه باشی. شکرگزاری روز 13 به همه رویاهایت تحقق ببخش. اگه هر روز تمرینات معجزه‌آسا رو دنبال کرده باشی، با تمرین شکرگزاری بابت اون چه در زندگیت دریافت کردی و دریافت اون ادامه داره، فعلا پایه و اساسی اعجاب انگیز رو بنا گذاشتی. اما امروز و از این پس روزهای پرهیجانی هستن، چون تو از امروز استفاده از قدرت اعجازآمیز شکرگزاری رو برای تحقق آرزوها و خواستهات شروع می‌کنی. قرن هاست که تعداد زیادی از بومیان در هر فرهنگی به طور سنتی با برگزاری مراسمی مفصل و حتی الامکان با صرف انرژی زیاد برای شکرگزاری قبل از اینکه چیزی رو دریافت کنن از بابت اون خدا رو شکر میکنن. حتی بسیاری از قبایل مختلف آفریقایی قبل از شکار برای خوراکشون مراسمی انجام میدن. ماهیت دعا در هر فرهنگ و مذهبی در واقع شکرگزاری به درگاه الهی قبل از دریافت خواسته است. قانون جذب که میگه هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه به این معناست که تو باید همانند یا تصویری از اون چیزی که میخوای در ذهنت مجسم کنی. بعد برای جذب خواستت باید حال و هوای داشتن اون رو از قبل احساس کنی، یعنی احساس کنی که داریش، طوری که چگونگی احساس تو مثل زمانی باشه که به اون چه که میخوای رسیدی. آسون ترین راه برای انجام این کار اینه که برای اون چیزی که میخوای قبل از اینکه اونو دریافت کنی خدا رو شکر کنی. اگر تا حالا به ذهنت خطور نکرده بود که با استفاده از شکرگزاری به چیزی که میخوای میرسی، حالا قدرت شگفت‌انگیز دیگه‌ای رو کشف کردی. پس اصل مطلب اینه: هر
کس خدا را شکر کند به او مواهب بیشتری داده خواهد شد و او به وفور نعمت دست خواهد یافت. تو باید قبل از اینکه چیزی رو دریافت کنی بابت اون شکرگزاری کنی، نه بعد از اینکه به دست میاریش یا یک پیش آمده خوب برات اتفاق میفته. بیشتر مردم عادت کردن بعد از اینکه چیز خوبی رو دریافت کردن خدا رو شکر کنن، اما برای اینکه به تمام آرزوهات برسی و کل زندگی تو با پر کردن اون از موارد ارزشمند و هر حوزه‌ای متحول کنی، باید قبل و بعد از دریافت هر نعمتی خدا رو شکر کنی، هم قبل و هم بعد از دریافت. به وسیله عمل شکرگزاری خالصانه به روی دریافت خواستت، از قبل باید فوراً در ذهنت مجسم کنی که اون رو داری و احساس داشتن اون رو در خودت به وجود بیاری و به این صورت تو قسمت مربوط به خودت رو انجام دادی. اگر به حفظ این تصویر ذهنی و احساس کردن اون ادامه بدی، به طور معجزه آسایی خواستت رو دریافت میکنی. تو متوجه چگونگی دریافت اون نمیشی و وظیفت هم نیست که این کارو در سرت بیاری. مثل وقتی که به پیاده روی میری، اون موقع سعی نمی کنی سر در بیاری که نیروی جاذبه چطور تو رو به روی زمین نگه داشته. درست نمیگم؟ تو اعتماد داری و میدونی که وقتی داری راه میری، قانون جاذبه محکم تو رو روی زمین نگه میداره و به هوا نمیره. به همین صورت باید اطمینان داشته باشی و بدونی که وقتی خدا رو برای اون چیزی که میخوای شکر میکنی، خواستت به گونه‌ای معجزه‌آسا به سمت تو حرکت میکنه، چون این قانون کائناته. حالا میخوایم ببینیم که الان بزرگترین خواستت چه چیزیه. در آغاز برنامه ها از تو خواستم در مورد اون چیزی که در هر حوزه‌ای از زندگیت میخوای صادق باشی. یادته؟ اگر قبلا این کارو نکردی، حالا وقتشه که این کارو انجام بدی. سراغ فهرستی برو که تهیه کردی و 10 تا از خواسته های ارزشمندت رو برای این تمرین شگفت‌انگیز انتخاب کن. میتونی 10 خواسته در زمینه‌های مختلف رو انتخاب کنی، مثل پول، تندرستی، خونه یا همسر. شاید هم دلت بخواد 10 خواسته در یک حوزه زندگیت رو که واقعا مصمم هستی تغییرش بدی انتخاب کنی، مثل کار یا موفقیت یا حتی تحصیل. در مورد اون چیزی که بیشتر از همه چیزهای دیگه میخوای شفاف، صریح و روشن باش تا بتونی تغییرات شگفت‌انگیز حاصل از این تمرین رو شاهد باشی. مجسم کن میخوای به کائنات سفارش شگفت‌انگیزی از 10 گل سرسبد خواستهات بدی، چون در واقع با استفاده از قانون جذب این دقیقاً همون کاریه که انجام میدی. یا پشت کامپیوترت بشین و یا با خودکار و دفترچه یادداشت روزانت یه فهرست جداگانه از 10 خواسته برجستت طوری که انگار از قبل تحقق پیدا کرده تهیه کن و به این ترتیب اینجوری بنویسشون: خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت از بابت، و در ادامه اون و در جای خالی که پیش میاد خواستت رو بنویس انگار که از قبل به اون رسیدی. اجازه بده چند تا مثال برات بگم. خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت از بابت درصدهای فوق‌العاده و عالی که تو کنکور به دست آوردم و باعث شد به دانشگاهی که دلم میخواد اونها شکر کنی. 3 بار نوشتن و گفتن خاطر اونها شکر کنی. 3 بار نوشتن و گفتن عبارت خدایا شکرت پشت سر هم اقدامی بسیار موثره، چون مانع دور انداختن کلمات تو میشه و تمرکز بر شکرگزاری رو زیاد میکنه. 3 مرتبه خدا رو شکر گفتن فرمولی شگفت‌انگیزه، چون عدد 3 عدد هر خلقت تازه‌ای در کل کائناته. به عنوان مثال برای به وجود آوردن یک نوزاد به یک زن به یک مرد نیازه. مرد، زن و نوزاد میشن 3 نفر و خلقتی تازه رو تکمیل میکنن. همین قانون عدد 3 برای خلق هر چیزی در کائنات کاربرد داره، از جمله برای تحقق تمامی خواستهات. وقتی 3 مرتبه خدایا شکرت رو پشت سر هم بگی، عدد شگفت‌انگیز خلق و فرمول معجزه‌آسای راز رو به کار میبری. دومین مرحله این تمرین اشباع تمام خواستهات با شکرگزاری بیشتره. تو میتونی هر وقتی از روز 13 دومین مرحله رو تکمیل کنی، خواه همزمان با گوش دادن یا خوندن 10 خواسته برجستت باشه و خواه به طور متناوب در طول روز و تا آخر شب.
برای اشباع خواستهات با قدرت اعجازآفرین شکرگزاری از اولین خواسته فهرست شروع کن و با استفاده از قوه تخیلت به سوالاتی که برات میخونم طوری که انگار به خواستت رسیدی جواب بده. پرسش اول: چه احساسی داشتی وقتی به خواستت رسیدی؟ پرسش دوم: وقتی به خواستت رسیدی اولین کسی که بهش گفتی کی بود و چطور بهش گفتی؟ و پرسش سوم: اولین کار مهمی که هنگام تحقق خواستت انجام دادی چی بود؟ یادت باشه تا جایی که میتونی با تمام جزئیاتی که به خاطر میاری باید بگی. در انتها هم هر کدوم از خواستهات رو دوباره بخون و بر عبارت اعجازآفرین خدای شکرت تأکید کن تا حتی الامکان اون رو احساس کنی. بعد سراغ دومین خواسته فهرست خودت برو و همون مراحلی که برات گفتم رو در مورد هر خواسته دنبال کن تا اینکه هر 10 خواستت رو تکمیل کنی. دست کم برای هر خواسته 1 دقیقه وقت صرف کن. اگر دلت میخواد کاری انجام بدی که خیلی سرگرم کننده و قدرتمنده، میتونی صفحه ویژه معجزه ها رو درست کنی و عکس هایی از خواسته هات رو روی اون بچسبونی. بعد اونو در جایی بذار که مدام چشمت بهش بیفته و حتما با خطی درشت و خوانا عبارت پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس یا خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت رو روی صفحه معجزه ها بنویس. میتونی از یخچال خودت به عنوان صفحه معجزه ها استفاده کنی. اگر بچه داری میتونی تهیه صفحه معجزه ها رو به عنوان کار خانوادگی همراه با بچه ها انجام بدی، چون بچه ها عاشق همچین کاری هستن. تصور کن که صفحه تو واقعا معجزه آفرینه و هر موقع عکسی رو روی اون میچسبونی فوراً اون عکس به سمت تو حرکت میکنه و شکرگزاری مدام تو بابت خواستهات اونو به طریقی به زندگی تو جذب میکنه. خب دوست خوبم، تمرین فوق‌العاده و معجزه آسای شماره 13 هم به پایان رسید. تا فردا که تمرین معجزه آسای شماره 14 رو برات میگم، حتما یادت باشه که نعمت‌های الهیت رو، اون 10 مورد رو هر روز بنویسی و بابتشون شکرگزار باشی و البته شبها پیش از اینکه بخوابی یا به رخت خواب بری برگه شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو در دست بگیر و بابت بهترین اتفاق روزت خدا رو شکر کن. بسیار خوب دوست عزیزم، تا فردا و تمرین معجزه آسای شماره 14 می سپارمت به دستان گرم خداوند، عشق بازی ماه و چشمک زدن ستاره ها. دوستت دارم، ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 14، روزی خارق العاده داشته باش. برای اینکه اعجازانگیزترین روز زندگی تو به چشم ببینی و اون رو از سر بگذرونی، میتونی قبل از اینکه روزت رو آغاز کنی بابت تمام روز خدا رو شاکر باشی. برای داشتن یک روز خارق العاده صرفاً و فقط برنامه‌های کاری روزانت رو مرور کن و عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو برای هر کدوم از اونها قبل از این که شروعشون کنی بگو. انجام این کار راحت ترین کار دنیاست. فقط چند دقیقه طول میکشه، اما تغییری که در روزت ایجاد میکنه مبهوت کننده است. شاکر بودن از پیش از طریق قانون جذب روزی معجزه آسا خلق میکنه. وقتی خدا رو شکر کنی که تجارب کل روزت خوب از آب در بیاد، بی برو برگرد تجاربی خوب رو هم از سر میگذرونی. اگر باورت نمیشه که قدرت تاثیرگذاری فوق‌العاده‌ای در وضعیت‌های روزانت داری، درباره اوقاتی فکر کن که عبوس یا بداخلاق از خواب بیدار شدی و روز خودت رو آغاز کردی و اوضاع یکی بعد از دیگری ناجور و بد از آب در اومده و در انتها
بارها در پایان روز صدات در اومده که چرا روزت اینقدر بد بوده، انگار که روز ناجورت تصادفی پیش اومده. خب تنها دلیلی که باعث شده تو یک روز ناخوشایند داشته باشی این بوده که از کله سحر عبوس و بدخلق بودی و همین بدخلقیت عاملی شده تا کارهای روزت تا آخر شب پشت سر هم خراب بشه. حتی عبوس و بدخلق بیدار شدن هم تصادفی نیست، چون به این مفهومه که تو با تفکرات منفی در مورد مسئله یا مسائلی به خواب رفتی و صبح همونجوری از خواب بیدار شدی بدون اینکه شاید حتی خودت متوجه شده باشی. درست به همین دلیله که هر شب باید تمرین یادداشت شکرگزاری رو انجام بدی تا مطمئن بشی که با افکار خوب میخوابی. تمرین شبانه و معجزه‌آسای یادداشت شکرگزاری و همراه برشمردن مواهب الهیت در صبح روز بعد خوشخلقی شبانه و صبحگاهیت رو فراهم میکنه و همینها حال و هوای شروع یک روز خوب و فوق‌العاده رو برات تضمین میکنن. برای داشتن یک روز معجزه‌آسا لازمه که احساس و حال و هوای خوبی داشته باشی. من به غیر از شکرگزاری که در واقع فوراً حال و هوای تو رو عوض میکنه و خوب میکنه چیز دیگه ای سراغ ندارم. هر برنامه‌ای که امروز داری، هم از مسافرت، جلسه، طرح کاری، صرف نهار با دوستانت، ورزش، مسابقه ورزشی، رفتن به تئاتر، دیدن یک دوست، نظافت خونه، رفتن به مدرسه یا خرید، یادت باشه قبل از شروع کار و روزت با به زبون آوردن عبارت معجزه‌آسای خدای شکرت برای اینکه برنامه‌هات خوب پیش بره روز خودت رو به روزی شگفت‌انگیز تبدیل کن. اگه از اون دست افرادی هستی که فهرستی روزانه برای انجام کارهای ضروریت می‌نویسی، میتونی فهرست روزانه‌ت رو مرور کنی و برای اینکه هر کدوم به خوبی و خوشی انجام شده خدا رو شکر کنی. مهم نیست که این کار رو ذهنی انجام میدی یا مینویسی. مهمترین مسئله اینه که تو احساس کنی حاصل هر برنامه یا فعالیت روزانه‌ت به بهترین وجه ممکن داره اتفاق میفته. وقتی تو پیشاپیش برای داشتن یک روز معجزه‌آسا و فوق‌العاده شکرگزاری کنی، هر نوع دردسر و مشکل قبل از اینکه اتفاق بیفته محو میشه. هرچی بیشتر از این تمرین شگفت‌انگیز استفاده کنی، روزهای تو بهتر میشن و از جزئی ترین تا مهمترین کار همه چیز به خوبی در زندگیت پیش میره. روزای پر از چاله چوله هموار میشن و به جای رخدادهای مستحصل کننده و درد سرساز، روز تو با جریانی شگفت‌انگیز شروع میشه و به نظر میرسه که همه مسائل به طور معجزه‌آسایی و با کمترین تلاش، بدون دغدغه و فشار عصبی و به مراتب خوشایندتر از پیش همشون رو به راه میشن. استفاده از شکرگزاری برای داشتن یک روز شگفت‌انگیز از این طریق که پیشاپیش بابت رویدادهای روزانت خدا رو شکر کنی فقط چند دقیقه از وقت تو رو میگیره، اما فقط همین یک تمرین کل زندگیت رو در طول روز متحول و فوق‌العاده میکنه. برای داشتن یک روز شگفت‌انگیز صبح که از خواب بیدار میشی، قبل از اینکه از تخت خواب بیرون بیای، در حمام یا زمانی که لباس میپوشی درباره برنامه‌های روزانت فکر کن و برای تک تک اونها که به بهترین وجه میخوای انجام بشه خدا رو شکر کن. حواست باشه که این تمرین شگفت‌انگیز رو در آغاز روز و در یک جلسه انجام بدی. برنامه‌هایی رو که باید برای صبح، بعد از ظهر و یا شب تا موقع خواب انجام بدی به ذهنت بیار همشونو و برای هر برنامه عبارت معجزه‌آسای خدای شکرت رو بگو و مجسم کن که در پایان روز خدا رو شکر میکنی و بی نهایت هم شاکر هستی، چون همه چیز بر وفق مرادت پیش رفته. هر قدر که دلت میخواد میتونی در این زمینه اغراق کنی تا به تو کمک بکنه به حال و هوای فوق‌العاده تری دست پیدا کنی. مثلا بگو خدای شکرت از بابت جلسه فوق‌العاده موفقم. خدایا شکرت از بابت نتیجه معرکه این تماس تلفنی. خدایا شکرت برای مسابقه ورزشی پرشوری که داشتم و مقام آوردم. خدایا شکرت برای شب خوشی که با دوستان گذروندم. خدایا شکرت از بابت روز خوش مسافرتم. خدایا شکرت برای انرژی شگفت‌انگیزم در جلسه تمرین ورزشی و یا هر موردی که در طول روز برات میخواد اتفاق
اتفاق بیفته. این تمرین معجزه آسا زمانی به مراتب قدرتمندتر میشه که عبارت اعجاز آفرین خدای شکرت رو برای هر تجربه‌ای با صدای بلند بگی. اما اگر در وضعیت و جایی نیستی که بتونی این کار رو انجام بدی، یعنی بلند بگی، اشکالی نداره که اونو در ذهنت هم بگی. مهم نیست، در ذهنت بگو. اما بعد از اینکه استفاده از قدرت معجزه آسای شکرگزاری رو برای هر کار و برنامه روزت تموم کردی، تمرین رو با این عبارت تموم کن: خدایا شکرت از بابت خبر فوق‌العاده‌ای که امروز به من میرسه. خود من بی برو برگرد هر روز صبح که از خواب بیدار میشم و پروردگارم رو بابت داشتن یک روز معجزه آسا سپاسگزار میشم، برای خبر معرکه‌ای هم که اون روز به من میرسه خدا رو شکر میکنم. در نتیجه بیشتر از تمام عمرم خبرهای خوش دریافت میکنم. هفته به هفته و روز به روز اخبار خوش عین بارون به سرم میباره. هر دفعه که خبر خوش دیگه‌ای دریافت میکنم، مخصوصاً شکر به جا میارم و ذوق میکنم، چون میدونم که برای اون از قدرت معجزه آسای شکرگزاری استفاده کرده بودم و بعد حتی خبرهای خوش بیشتری هم باز به سراغم میاد. اگر تو هم دلت میخواد بیشتر از گذشته، خیلی بیشتر از گذشته، اخبار خوش دریافت کنی، از من تقلید کن و این کار رو هر روز صبح انجام بده. دوست عزیزم، دوست نازنینم، تمرین معجزه آسای شماره 14 هم به پایان رسید. یادت باشه که هر روز صبح باید 10 مورد موهبت یا نعمت الهی رو بنویسی و بابت اونها شکرگزار باشی و هر شب پیش از خواب حتما یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو به دستت بگیر و بابت اتفاق خوبی که اون روز برات افتاده خدا رو شکر کن. تا فردا و تمرین معجزه آسای شماره 15 می سپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار بی همتا. دوستت دارم. ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 15. به گونه‌ای شگفت‌انگیز روابطت را التیام بده. اگر روابطی دشوار و از هم پاشیده داری، از دل شکستگی رنج میبری یا به هر دلیلی از کسی دلخور و آزرده خاطری، با شکرگزاری میتونی اینها رو تغییر بدی. شکرگزاری به طرز معجزه آسایی هر نوع رابطه دشواری رو با شوهر، همسر، برادر، خواهر، شریک، رئیس، مشتری یا همکار، مادر زن، پدر زن، مادر شوهر، پدر شوهر، دوست یا در و همسایه بهبود میبخشه. وقتی ما با رابطه بغرنج یا وضعیتی سخت و چالش برانگیز در روابطمون مواجه هستیم، تقریبا در تمام موارد حتی یک ذره هم در برابر طرف مقابلمون قدردان نیستیم. در عوضش درگیر نکوهش اون فرد بابت مشکلاتی هستیم که با اون داشتیم و این یعنی ما نقشی در شکرگزاری نداریم. سرزنش هرگز رابطه ای رو بهبود نمیبخشه و زندگیت رو هرگز بهتر نمیکنه. در واقع هر قدر بیشتر ملامت کنی، رابطت خرابتر و زندگیت بدتر میشه. چه در مورد روابط فعلیت و چه روابط گذشته، اگر تو نسبت به طرف مقابلت احساس بدی داری، تمرین شکرگزاری این احساس بد رو از بین میبره. چرا دلت میخواد احساس ناخوشایند تو در مورد کس دیگه‌ای محو کنی؟ در دل نگاه داشتن عصبانیت مانند در دست گرفتن زغالی گداخته است، با این قصد که آن را به سمت دیگری پرتاب کنی، اما تو هستی که دچار سوختگی میشوی. احساس بد در مورد یک نفر دیگه زندگیت رو میسوزونه، ولی شکرگزاری اون احساس بد رو نابود میکنه. به طور مثال اگر همسر سابقت از طریق بچه یا بچه هات با تو در ارتباطه و رابطتون اصلا خوب نیست، به چهره بچه هات نگاه کن و متوجه باش که اگر همسر سابقت نبود، این بچه ها الان وجود نداشتن. زندگی بچه هات نفیس ترین موهبتیه که داری. هر روز به فرزندانت نگاه کن و
بابت زندگی اونها از همسر سابقت قدردانی کن. به این ترتیب تو نه تنها صلح و صفا و هماهنگی به روابطت میاری، بلکه با این کار سرمشق فوق‌العاده‌ای برای بچه‌هات خواهی بود تا مهمترین ابزار زندگیشون رو که شکرگزاریه یاد بگیرن. برای تمرین معجزه‌آسای روز 15 باید دنبال زغال گداخته‌ای بگردی که زندگی تو میسوزونه و اونو با شکرگزاری به موردی ارزشمند تبدیل کنم، چون 10 سال زندگی مشترک به این معناست که تو سعی خودت رو کردی. به یک مثال دیگه بزنم. مریم، بابت فرزندانمون قدردان تو هستم. لذتی که هر روز از وجود فرزندانمون نصیبم میشه بدون وجود تو مقدور نبود. و هر مورد دیگه‌ای که در مورد اون شخص و خوبی‌ها و ارزش‌هاش میتونی به یاد بیاری و بنویسی. بعد از اینکه فهرست شکرگزاریت بابت 10 مورد رو تموم کردی، حتما حال و هوات در مورد فرد و روابطت بهتر شده. مرحله‌ای که دلت میخواد به اون برسی اینه که هیچ نوع احساس ناخوشایندی نسبت به اون آدم، اون فرد نداشته باشی، چون زندگی خودته که از این احساسات لطمه دیده. هر رابطه‌ای متفاوت با روابط دیگه است و اگر ضرورت داشت میتونی از این تمرین شگفت‌انگیز چندین روز استفاده کنی و اونو تکرار کنی تا به مرحله‌ای برسی که دیگه احساس ناخوشایندی در مورد اون آدم نداشته باشی. اگر از قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری برای بهبود رابطه فعلی استفاده می‌کنی، شاهد تغییر معجزه‌آسای رابطه‌ات در پیش روت و جلوی چشات خواهی بود. برای ایجاد یک تغییر شگفت‌انگیز در رابطه از طریق شکرگزاری فقط یک نفر لازمه، اما کسی که شکرگزاری رو به کار میبره از مزایای اون در سر تا سر زندگیش بهره‌مند میشه. اگر تو رابطه‌ای رو انتخاب کنی که در گذشته داشتی و دیگه به اون فرد ارتباط نداری، بعد از انجام این کارهایی که برات گفتم احساس میکنی که آرامش خاطر و شادی وجودت رو پر کرده. در ضمن متوجه میشی که روابط فعلیت هم به گونه‌ای شگفت‌انگیز بهتر و فوق‌العاده میشه. در آینده هم اگر رابطه‌ای پرچالش، سخت و به هم ریخته داشتی، یادت باشه فوراً این تمرین معجزه‌آسا رو به کار ببری. به این ترتیب مشکلات رو قبل از اینکه بزرگتر بشن متوقف کنی و در عوض اعجاز رو در رابطت افزایش بدی. دوست خوبم، پیش از اینکه برنامه امروز یعنی روز 15 شکرگزاری رو به اتمام برسونم، باز هم یادآوری میکنم که 10 موهبت یا نعمت الهی رو که داشتی، داری و میخوای داشته باشی بنویس و بابت هر کدومشون خدا رو شاکر باش. در ضمن حتما یادت باشه که یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو هر شب پیش از خواب برداری و بابت اتفاق خوبی که در اون روز برات افتاده خدا رو شاکر باشی. بسیار خوب دوست خوبم، تمرین معجزه‌آسای شماره 15 و مطالب مرتبط با اون هم به پایان رسید. تا برنامه فردا و مطالب تمرین معجزه‌آسای شماره 16 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار مهربان. دوست دارم. ما باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 16 شگفتی و اعجاز در تندرستی. ما باید بیشتر وقتا احساس کنیم که سالم، پر انرژی و سرشار از شادی هستیم، چون همه اینها حق طبیعی ما از بدو تولدمونه. حقیقت امر اینه که عده زیادی از مردم غالباً چنین احساسی ندارن. به هر حال افراد زیادی دچار بیماری و مشکلات جسمانی میشن یا از افسردگی و سایر مشکلات روانی رنج میبرن که تمام اینها حالتی از زوال تندرستیه. شکرگزاری یکی از سریع‌ترین روش‌هاییه که برای برخورداری معجزه‌آسا از سلامت کامل جسمانی و روانی سراغ دارن.
تمام معجزات شفا که ناظر روی دادن اونها هستیم فقط حاصل بهبودی فوری در نقطه‌ای از جسم انسانه که قبلا اونطور که باید و شاید سلامت نبوده. اگر معتقدی که شکرگزاری در سلامت و جسم تو اعجاز ایجاد نمی‌کنه، پس برو و از سایت راز هزاران داستان رخداد معجزه در سلامت رو بخون. تحقیقات بیشماری نشون داده که قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری جریان طبیعی سلامت جسمانی و روانی رو افزایش میده و به جسم کمک میکنه که سریعتر تندرست بشه. در ضمن قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری توأم با مراقبت جسمانی و تغذیه خوب و هر نوع امداد پزشکی که دنبال کردنش رو انتخاب کنی کارایی فوق‌العاده‌ای داره. وقتی دچار بیماری هستی قابل درکه که در مورد اون احساس منفی داشته باشی، مثل درماندگی، نگرانی یا ترس. اما احساس منفی در مورد بیماری به هیچ عنوان سلامتت رو به تو بر نمیگردونه. در واقع تأثیر متضاد داره و حتی سلامتت رو کمتر هم میکنه. برای بالا بردن سطح تندرستی و سلامتیت لازمه احساسات خوب رو جایگزین احساسات منفی کنی و شکرگزاری راحت ترین راه برای انجام چنین عملیه. عده زیادی از مردم در خصوص ظاهر خودشون افکار انتقادی دارن و احساس نارضایتی میکنن. متاسفانه این افکار و احساسات هم جریان شگفت‌انگیز سلامت رو کم میکنه. وقتی از چیزی درباره بدنت خوشت نیاد، برای جسمت خدا رو شکر نمی‌کنی. حتما در این مورد فکر کن. بنابر قانون جذب، گله و شکایت در مورد جسمت مشکلات جسمانی بیشتری برات ایجاد میکنه. بنابراین آه و ناله در مورد جسم، ظاهر و سلامت تو رو هم به خطر میندازه. باز هم بهت یادآوری میکنم هر کس شکرگزاری نکند نعمتهایی هم که دارد از او پس گرفته میشود و هر کس خدا را شکر کند نعمات بیشتری به او داده میشود و از وفور نعمت برخوردار خواهد شد. احتمال داره که همین الان بیمار یا ناخوش احوال باشی یا حتی کلی درد بکشی، اما حالا که این جملات رو برات میگم در حال دریافت موهبت سلامتی هستی. شکرگزاری در زمان بیماری یا درد خیلی دشواره، اما حتی ذره شکرگزاری کمک میکنه که جریان معجزه‌آسای سلامت جسمانی زیاد بشه. تمرین روز 16 یعنی شگفتی و اعجاز در تندرستی طوری تنظیم شده که میزان سلامت و شادی تو به طرز چشمگیری افزایش پیدا کنه. در ادامه برات میگم که قراره با اقدامی 3 جانبه نتایج بهبود سلامتت رو تسریع کنی. مرحله اول، سلامتی که در گذشته از آن بهره‌مند بودی. در مورد سلامت کامل دوران کودکی، نوجوانی و بزرگسالی فکر کن. دورانی رو در نظر بیار که احساس می‌کردی پر از انرژی هستی و شاد بودی. این 3 دوره جداگانه رو زمانی که احساس می‌کردی کاملاً بر همه چیز مسلط هستی به یاد بیار و عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو بگو و شکرگزاری صادقانه رو برای اون ایام احساس کن. اگر به عقب برگردی و به لحظات مهم زندگیت نگاه کنی میتونی به راحتی دوره متفاوتی رو به خاطر بیاری. مرحله دوم، سلامتی که همکنون از آن بهره‌مندی. راجع به سلامتی که همین امروز از اون بهره‌مندی فکر کن و برای تک تک اندام‌ها، دستگاه‌ها و حواس جسمانیت که فعلا در بدنت عالی کار میکنن حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. به دست‌ها، پاها، چشم‌ها، گوش‌ها، کبد، کلیه مغز یا قلبت توجه کن. 5 عملکرد بدنت رو که عالی هستن انتخاب کن و برای هر کدومشون تک به تک عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو بگو. مرحله سوم، سلامتی که دلت می‌خواهد به دست بیاوری. برای تمرین معجزه‌آسای روز 16 یکی از مواردی که دلت میخواد در جسمت بهتر بشه انتخاب کن، اما باید از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای اون به روشی کاملا ویژه استفاده کنی. در مورد وضعیت مطلوب و فوق‌العاده قسمتی که دلت میخواد بهبود پیدا کنه فکر کن. وقتی برای داشتن وضعیت مطلوب قسمتی که میخوای شکرگزاری کنی، اون حالت دلخواه رو به دست میاری.
بیشتر زمانها وقتی یک نفر به نوعی بیماری مبتلا میشه، نه تنها راجع به بیماریش خیلی زیاد حرف میزنه، بلکه در مورد اون تحقیق هم میکنه تا اطلاعاتی در مورد بدتر شدن احتمالی بیماریش و پیامدهای نگران کننده اون جمع آوری کنه. به عبارت دیگه میشه گفت اون شخص تمام توجه خودش رو بر بیماریش متمرکز میکنه. به هر حال قانون جذب بیان میکنه که ما نمیتونیم صرفاً با تمرکز بر یک مشکل اونو برطرف کنیم، چون تمرکز بر مشکل فقط اونو بدتر میکنه. در طرف مقابل باید عکس این کار رو انجام بدیم، یعنی حواسمون رو بر وضعیتی مطلوب برای اون قسمتی از بدنمون که ناسالمه متمرکز کنیم و افکار و احساسات خودمون رو به اون معطوف کنیم. شکرگزاری برای حالت مطلوب هر بخشی از بدنمون قدرتمندانه از افکار و احساساتمون استفاده میکنه. بنابراین ما اون رو به سوی خودمون جذب میکنیم، اونم یک ضرب. 1 دقیقه وقت صرف کن و خودت رو در حالت مطلوب جسمانی که دلت میخواد در نظر بیار. در حالی که جسم خودت رو اونطور که دلت میخواد در ذهنت میبینی، خدا رو طوری شکر کن که انگار اون چیزی که میخواستی رو به دست آوردی و داری. بنابراین اگر دلت میخواد هر قسمتی از بدنت بهترین حالت رو پیدا کنه و به طرز معجزه‌آسایی به وضعیت مطلوب برسه، باید این کار رو انجام بدی، یعنی در وضعیت مطلوب خودت رو ببینی و خدا رو بابت اون چیزی که به دست آوردی شکر کنی. یه مورد خیلی جالب هم برات بگم. اگر دلت میخواد وزنت کم یا زیاد بشه، فقط کافیه خودت رو در وزن مطلوبت مجسم کنی و خدا رو بابت اون شکر کنی که انگار به اون وزن رسیدی. شکرگزاری این کار رو هم برای تو انجام میده. به طور کل هر چیزی رو که میخوای بهتر کنی، اول خودت رو در اون حالت مطلوب مجسم کن و بعد خدا رو بابت اون وضعیت مطلوب و فوق‌العاده طوری که انگار اون رو همکنون به دست آوردی شکر کن. بقراط میگه نیروهای طبیعی موجود در درون ما شفادهندگان واقعی بیماری ها هستند. اگر لازم بود میتونی تمرین شگفتی و اعجاز در تندرستی رو هر روز دنبال کنی. همچنین اگر واقعا دلت میخواد بازگشت سلامت معجزه‌آسات رو تسریع کنی، میتونی در یک روز چندین بار این کار رو انجام بدی. اما این یه امر اساسیه که هر موقع افکار یا احساسات منفی در مورد وضعیت فعلی جسمانی یا تندرستی داشتی، از طریق تجسم و شکرگزاری صمیمانه، طوری که انگار از قبل به اون چیزی که میخواستی رسیدی، میتونی شرایط مطلوبی که دلت میخواد رو جایگزین اونها کنی. مؤثرترین روش برای تضمین تندرستی به غیر از توجه و مراقبت جسمانی، ادامه دادن به شکرگزاری برای تندرستیه. بسیار خوب دوست خوبم، مطالب مرتبط با تمرین معجزه‌آسای روز 16 هم به پایان رسید. مطمئنم که فراموش نمی کنی 10 موهبت یا نعمت الهی رو هر روز یادداشت کنی و بابت اونها شکرگزار باشی و همچنین هر شب قبل از خواب یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو هر شب قبل از خواب در دست بگیری و بابت اتفاق خوبی که در روز برات افتاده خدا رو شاکر باشی. بسیار خوب دوست نازنینم، تا فردا که مطالب مرتبط با تمرین شکرگزاری روز 17 رو برات میگم، میسپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار مهربان. دوست دارم. ما. 28 روز با شکرگزاری. روز 17 چک خارق العاده. وقتی قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری رو به سمت شرایط منفی هدایت کنی، شرایطی ایجاد میشه که به از بین رفتن وضعیت قدیمی تو می انجامه. یعنی وقتی تو خودت رو در موقعیتی قرار میدی که بیشتر بابت پول احساس شکرگزاری کنی تا بابت فقدان پول احساس یأس، شرایطی جدید ایجاد میشه که فقدان پول رو از بین میبره و به گونه‌ای معجزه‌آسا پول بیشتری رو جایگزین اون میکنه. تمام احساسات ناخوشایند در مورد مسائل مادی
پول رو از تو دور میکنه و میزان پول موجود در زندگیت رو هم حتی کاهش میده. هر وقت در مورد پول احساس بدی داشته باشی، اونو کمی بیشتر کاهش میدی. اگر در مورد پول احساساتی مانند حسادت، سرخوردگی، نگرانی یا ترس داشته باشی، نمیتونی پول بیشتری نصیب خودت کنی. طبق قانون جذب، هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. بنابراین وقتی احساس ناامیدی کنی که پول به اندازه کافی نداری، در شرایط مایوس کننده حادتری که پول کافی در اون جایی نداره قرار میگیری. اگر در مورد پول نگران باشی، در شرایط نگران کننده بیشتری در مورد پول قرار میگیری. اگر در مورد وضعیت مالی احساس ترس کنی، وضعیتی رو نصیب خودت میکنی که احساس ترس تو در مورد پول همینطور بیشتر میشه و تداوم پیدا میکنه. هرچند که شاید برات مشکل باشه، اما باید به وضعیت فعلیت و این که فعلا با فقدان پول مواجه هستی بی‌اعتنا باشی و شکرگزاری راهی تضمین شده برای تو در انجام این کاره. تو همزمان نمیتونی خدا رو برای پول شکر کنی و ناامید هم باشی. تو نمیتونی افکاری سپاسگزارانه در مورد پول داشته باشی و در عین حال نگران پول هم باشی، یا نمیتونی در عین حال که خدا رو در مورد پول شکر میکنی افکار هراس‌انگیز در مورد پول هم داشته باشی. وقتی تو در مورد پول خدا رو شکر کنی، نه تنها افکار و احساسات منفی که پول رو از تو دور میکنه متوقف میکنی، بلکه کاری میکنی که پول بیشتری هم نصیبت بشه. تو از قبل برای پولی که به دست آوردی و دوام دریافت اون شکرگزاری کردی. پس قبل از اینکه از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای پولی که میخوای استفاده کنی، لازمه که روش‌ها و راه‌های متفاوت و گوناگونی که پول و ثروت رو به زندگیت میاره رو بشناسی. پولی که به سراغت میاد ممکنه از طریق یه چک پیش بینی نشده، افزایش حقوق، بردن جوایز بانکی یا رسیدن یه پولی به عنوان هدیه از طرف کسی باشه. همچنین وقتی کسی بدون مقدمه صورت حسابشا یا قهوه یا نهار و شام تو رو بده، یا وقتی در حال خرید کالایی هستی و متوجه بشی که قیمت اون پایین اومده، یا وقتی کسی چیزی رو که نیاز داشتی به عنوان هدیه به تو بده، نتیجه نهایی تک تک این وضعیت ها اینه که پول بیشتری به دستت میرسه. پس هر زمانی که چنین موقعیت هایی برات پیش اومد، از خودت بپرس آیا این وضعیت به این معناست که من پول بیشتری دارم؟ اگر اینطور بود، لازمه که بابت پولایی که از این راه ها دریافت کردی خدا رو شکر کنی. اگر به دوستت بگی خیال داری وسیله‌ای بخری و دوستت به تو پیشنهاد بده وسیله اونو قرض بگیری چون فعلا لازمش نداره، و یا اینکه قصد مسافرت داشته باشی و از تخفیف ویژه‌ای خبردار بشی و اون رو بگیری، در واقع پول تو به گونه‌ای معجزه‌آسا داره افزایش پیدا میکنه. آیا متوجه وضعیت‌های نامحدودی که میتونی از اونها نفع مادی ببری شدی؟ به احتمال زیاد در گذشته بعضی از این وضعیت‌ها رو داشتی و در اون موقع چه متوجه بودی چه نبودی، اینها رخ داده، چون تو خودت اونها رو آگاهانه یا حتی بدون آگاهی جذب کردی. اما وقتی شکرگزاری شیوه زندگیت بشه، تمام مدت وضعیت‌های شگفت‌انگیزی رو جذب می‌کنی. تعداد زیادی از مردم به اون خوششانسی میگن، اما اصلاً مسئله شانس و اقبالی در کار نیست. این قانون کائناته، قانون جذبه. هر شرایطی که باعث بشه پول بیشتری داشته باشی یا چیزی دریافت کنی که ارزش پول داشته باشه، نتیجه شکرگزاریه. تو از اینکه میدونی این کار رو کردی لذت زیادی احساس میکنی. وقتی لذتت رو با شکرگزاری ترکیب کنی، نیروی جاذبه‌ای واقعی داری که بیشتر و بیشتر وفور نعمت رو جذب میکنه. تمرین معجزه‌آسای روز 17 برای پولی که دلت میخواد به دست بیاری نتایج مکود کننده و فوق‌العاده‌ای برای عده زیادی از مردم به بار آورده. در انتهای این تمرین تصویر چک سفید معجزه‌آسایی رو در کانال برات قرار میدم که از بانک شکرگزاری کائناته و تو این چک رو در وجه خودت صادر میکنی. مبلغ پولی رو که دلت میخواد به دست بیاری همراه با اسم خودت و تاریخ روزی که داری این شکرگزاری رو انجام میدی انتخاب کن، چون وقتی بدونی پول رو در چه راهی خرج میکنی بیشتر احساس شکرگزاری خواهی داشت. پول وسیله‌ای برای رسیدن به اون چیزایی که میخوای،
اما این نتیجه نهایی نیست. بنابراین اگر تو فقط در مورد پول فکر کنی، نمیتونی درست و حسابی احساس شکرگزاری کنی. وقتی مجسم کنی که واقعا میخوای چه چیزایی داشته باشی یا چه کارهایی انجام بدی، به مراتب نسبت به موقعی که فقط بابت پول شکرگزار باشی بیشتر حال و هوای شکرگزاری رو احساس میکنی. تو میتونی تصویر چک خارق العاده رو از کانال برداری و برای خودت پرینت بگیری و کپی کنی. اگر دلت خواست و دوست داشتی میتونی از یه مبلغ کمتر روی اولین چک خارق العاده شروع کنی و بعد از اینکه مبلغ جزئی و کم رو دریافت کردی، حالا مبلغ بیشتری روی چک‌های بعدی بنویسی. مزایای شروع کار با مبلغ جزئی تر در اینه که وقتی اونو به گونه‌ای معجزه‌آسا دریافت کنی، میفهمی که این کار شدنیه و اعجاز شکرگزاری کار خودشو کرده و اون وقت شکرگزاری و لذتی که احساس میکنی دریافت مبالغ بیشتر رو برات تضمین میکنه. به محض اینکه چک خارق العاده رو نوشتی، اونو در دست بگیر و در مورد کاری که با اون پول میخوای انجام بدی فکر کن. تصویرش رو به ذهنت بیار و مجسم کن که واقعا از این پول برای کاری که دلت میخواد انجام بدی استفاده میکنی و تا جایی که میتونی ذوق و شوق نشون بده و شکرگزاری کن. ممکنه که تو این پول رو برای خرید یک جفت کفش نو، کامپیوتر یا تخت خواب جدید بخوای. بنابراین خودتو در فروشگاه در حال خرید هر چی که دلت میخواد مجسم کن. اگر دوست داری اینترنتی خرید کنی، مجسم کن که محموله رو دریافت کردی. بنابراین برای دریافت اون چیزی که به صورت اینترنتی خریدی، احساس شکرگزاری و هیجان داشته باش. این کار رو برای هر چیز دیگه‌ای میتونی انجام بدی. در روز 17 چک خارق العاده رو همراهت داشته باش یا اون رو در جایی بذار که مرتب چشمت به اون بیفته. در روز 17 دست کم در 2 موقعیت در کل روز چک خارق العاده رو در دستت بگیر و خودتو مجسم کن که در واقع پول رو برای هر کاری که دلت میخواد خرج میکنی و تا جایی که میتونی حال و هوای شکرگزاری و ذوق و شوق رو احساس کن، طوری که انگار در واقع مشغول انجام اون هستی یا به دستت رسیده. اگر دلت بخواد میتونی در طول روز این کار رو بارها و بارها به دفعات بیشتری انجام بدی، نه فقط اون 2 بار. اما در پایان روز 17 هم چک خارق العاده رو سر جای خودش یا در جایی که مدام چشمت بهش بیفته بگذار که روزانه بتونی اونو ببینی. حتی میتونی چک خارق العاده رو روی آینه هایی که داری بچسبونی، فرق نمیکنه آینه دستشویی یا آینه میز توالت، یا حتی میتونی روی در یخچال بچسبونیش یا زیر یادداشت شکرگزاری یا در ماشینت یا کیف پولت یا هر جایی که مدام ببینیش. هر بار که چشمت به چک خارق العاده افتاد، طوری احساس کن انگار پول رو به دست آوردی و خدا رو شکر کن که انگار الان میتونی اون چیزی رو که دلت میخواد داشته باشی یا انجام بدی. وقتی پولی رو که در چک نوشتی دریافت کردی یا کالایی که میخواستی بابت اون پول خرج کنی از طریق دیگه‌ای به دستت رسید، چکی جدید برای کارهای دیگه که واقعا دلت میخواد انجام بدی بنویس و جایگزین اون کن. تمرین چک خارق العاده رو تا هر زمانی از زندگیت که دلت خواست میتونی ادامه بدی. بسیار خوب دوست گلم، به انتهای موارد مرتبط با تمرین معجزه‌آسای شماره 17 یعنی چک خارق العاده رسیدیم. یادت باشه مواردی که باید انجام بدی رو فراموش نکنی. در ضمن چک سفید رو هم از کانال بردار و ببر جایی که بتونی پرینتش رو بگیری و کپیش کنی تا چندین و چند تا به اندازه یه دسته چک داشته باشی. خب تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 18 می سپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار بی همتا. دوستت دارم. ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 18 فهرست اعجازآمیز کارهای انجام دادنی. به راستی که وقتی دربارش فکر کنی میبینی شکرگزاری صمیمی‌ترین دوست توئه. همیشه حی و حاضر و همیشه قابل دسترسی برای کمک به تو. هرگز تو رو ناکام و سرخورده نمی‌کنه. هر قدر بیشتر به اون متکی باشی بیشتر به تو خدمت میکنه و زندگیت رو غنی‌تر میکنه.
تمرین معجزه آسای روز 18 به تو نشون میده که چطور حتی بیشتر به شکرگزاری تکیه کنی تا کارهای بسیار معجزه آسایی برات اتفاق بیفته و برات انجام بده. هر روز مشکلاتی پیش پا افتاده تو زندگی سر بلند میکنه که باید چاره بشه. گاهی اگر ما ندونیم چطور وضعیت رو حل و فصل کنیم سراسیمه میشیم. امکان داره مسئله تو این باشه که برای انجام دادن کارهایی که لازم انجام بشه وقت کافی نداری و احساس درموندگی میکنی چون شبانه روز فقط 24 ساعت داره. یا مثلا احتمالش هست که به خاطر کار زیاد از پا در اومدی و دلت میخواد وقت آزاد بیشتری داشتی اما راه چاره اون رو پیدا نمی کنی. شاید هم تو خونه به بچه ها رسیدگی میکنی و از لحاظ جسمی و روحی فرسوده و بیرمق شدی اما توان مالی نداری تا از کسی کمک بگیری و زمانی رو به خودت اختصاص بدی. شاید هم با مسئله‌ای روبرو شدی که لازم سازماندهی بشه اما نمیدونی برای راستوریس کردن اون از چه روشی استفاده کنی. حتی ممکنه چیزی رو گم کردی و خیلی تلاش کردی تا پیداش کنی اما بخت با تو یار نبوده و پیدا نشده. شاید هم دلت میخواد پرستار بچه، آرایشگر، دندون پزشک یا پزشکی عالی پیدا کنی و علیرغم شدیدترین و بهترین تلاش هایی که انجام دادی هنوز نتونستی کسی رو که نیاز داری پیدا کنی. یا ممکنه تو در وضعیتی ناراحت کننده باشی چون کسی از تو تقاضا کرده کاری براش انجام بدی و تو نمیدونی چطور جوابشو بدی. یا ممکنه با کسی دچار نوعی اختلاف نظر و بگو مگو شدی و به جای اینکه قضیه حل و فصل بشه به نظر میرسه اوضاع داره روز به روز بدتر هم میشه. تمرین معجزه آسای روز 18 یعنی کارهای انجام دادنی در مورد مشکلات جزئی روزمره وقتی نمیدونی چه کنی و صرفا دلت میخواد کاری برات انجام بشه به تو کمک میکنه. مطمئن باش خودت هم از نتیجهش مات و مبهوت خواهی شد. بعد از اینکه قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری و با قانون جذب ترکیب کردی، افراد، شرایط و رویدادها باید برای هر کاری که دلت میخواد انجام بشه دوباره سازماندهی بشن. تو متوجه نمیشی که این اتفاق چطور میفته یا چطور کاری برات انجام میشه و این وظیفه تو هم نیست. وظیفه تو فقط اینه که بابت هر کاری که دلت میخواد الان برات انجام بشه طوری شکرگزاری کنی که انگار انجام شده و بعد بذاری که معجزه خودش رخ بده. روز 18 فهرستی کتبی از مهمترین کارهایی که دوست داری برات انجام بشه یا حل و فصل بشه تهیه کن و عنوان فهرست اعجازآمیز کارهای انجام دادنی رو روی اون بذار. تو میتونی کارهایی رو که وقت انجام اون رو نداری یا دلت نمیخواد انجامشون بدی همراه با تمام مشکلات فعلی از جزئی ترین مورد روزمره گرفته تا وضعیت‌های مهم و سخت زندگی در فهرستت بیاری. یادت باشه که هر حیطه و قسمتی از زندگیت رو که به حل و فصل نیاز داره و باید کاری برای اون انجام بشه کاملا مد نظر قرار بدی. وقتی تهیه فهرستت رو تموم کردی 3 مورد رو از روی اون انتخاب کن تا در روز 18 بر اونها تمرکز کنی و مجسم کن که هر بار یک فقره از اونها به گونه‌ای شگفت‌انگیز برات انجام شده. مجسم کن که تمام مردم و شرایط و رویدادها موجب شدن که این کار برای تو انجام بشه و الان انجام شده است. یعنی همه کارها صورت گرفته، منظم و حل و فصل شده و در عوض تو هم بابت انجام اونها فقط شکرگزاری بسیار زیادی میکنی. دست کم برای هر کدوم از اون 3 کار 1 دقیقه وقت صرف کن و بر این باور باش که انجام شده است و در عوض حال و هوای شکرگزاری زیاد رو احساس کن. در زمان دیگه‌ای میتونی همین تمرین رو برای بقیه کارهای فهرستت دنبال کنی، اما به هر حال در کارهایی که دلت میخواد در فهرست کارهای انجام دادنی عملی بشه قدرت فوق‌العاده‌ای نهفته است. یادت باشه که قانون جذب میگه هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه و این به این معناست که وقتی تو برای راه حل‌ها خدا رو طوری شکر کنی که انگار عملی شدن، اون وقت اون چیزی رو که
برای حل و فصل وضعیت خودت بهش نیاز داری جذب میکنی. تمرکز بر مشکلات زیادتری رو جذب میکنه. تو باید برای راه حل ها حکم آهن رو داشته باشی، نه اینکه جاذب مشکلات باشی. قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای استفاده در دسترس توه. همیشه بوده، هست و خواهد بود. فقط باید خودتون رو کشف کنی و طرز استفادهش رو به خوبی یاد بگیری. بسیار خوب دوست عزیزم، موارد مرتبط با تمرین معجزه‌آسای شماره 18 یعنی فهرست معجزه‌آسای کارهای انجام دادنی هم به پایان رسید. یادت باشه که هر روز 10 موهبت یا نعمت الهی رو بنویسی و بابتشون شکرگزار باشی و هر شب پیش از خواب یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو دستت بگیری و بابت اتفاق یا اتفاقات خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شکر کنی. تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 19 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار، عشق بازی ماه و چشمک زدن ستاره ها. دوستت دارم. ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 19 گام‌های شگفت‌انگیز. آلبرت اینشتین در زمان خودش میگفته هر روز صدها بار به خودم خاطر نشان میکنم که زندگی درونی و بیرونی من به تلاش سایر مردم مرده یا زنده بستگی داره و من هم باید تلاش خودم رو بکنم تا به همین اندازه‌ای که دریافت کردم یا هنوز در حال دریافت اونها هستم از خودم مایه بذارم. با این عبارت اینشتین معادل اکتشافات علمیش رو به ما هدیه داده. آلبرت اینشتین از این طریق یکی از رازهای شگفت‌انگیز موفقیت خودش رو به ما اهدا کرده: شکرگزاری هر روز. اینشتین الهام بخشی فراسوی تمرین معجزه‌آسای روز 19 و تو باید رد پای اون رو دنبال کنی و موفقیت رو در زندگیت به وجود بیاری. در روز 19 تو هم مانند اینشتین 100 بار بگو خدایا شکرت و این کار رو با برداشتن 100 گام شگفت‌انگیز انجام بده. با اینکه ممکنه غیر قابل باور به نظر برسه که گام برداشتن میتونه تحولی در زندگیت ایجاد کنه، مطمئن باش که پی میبری این یکی از قدرتمندترین کارهایی که میتونی انجام بدی. ویلیام وارد نویسنده میگه امروز خداوند 86,400 ثانیه به تو هدیه داد. آیا تو از 1 ثانیه اون برای سپاسگزاری و تشکر از پروردگار استفاده کردی؟ برای برداشتن گام‌های شگفت‌انگیز 1 گام بردار و در ذهنت عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت رو به محض این که پات به زمین رسید بگو. بعد وقتی پای دیگت به زمین میخوره دوباره بگو خدایا شکرت. با 1 پا خدایا شکر و با پای دیگه باز هم خدایا شکر و با هر گام به زبون آوردن عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو ادامه بده. بهترین مسئله در مورد گام‌های معجزه‌آسا اینه که تو میتونی هر جا و هر زمان گام‌های معجزه‌آسات رو برداری. توی خونه، از یه اتاق به اتاقی دیگه، یا زمانی که پیاده راه میری برای خرید غذا یا مواد غذایی، زمان بیرون بردن زباله‌ها، پیاده رفتن بر سر قرارهای ملاقات تجاری یا دوستانه و طی مسیری برای سوار شدن به تاکسی، قطار یا اتوبوس، تو میتونی این کار رو انجام بدی. یعنی میتونی گام‌های شگفت‌انگیز سر راهت رو برای هر کاری که برات مهمه برداری، مثل امتحاناتت، قرارهای ملاقات، مصاحبه‌های کاری، آزمون صدا، رفتن به کلاس یا کارگاه‌های مختلف، ملاقات با وکیل یا موکلت، رفتن به بانک یا خودپرداز، مطب دندون پزشک، آرایشگاه، دیدن همبازی‌ها در مسابقات ورزشی، راهروها، فرودگاه، پارک‌ها یا هر جای دیگه‌ای. من خودم گام‌های شگفت‌انگیز رو در داخل خونم، از تخت خواب به دستشویی یا حمام، از آشپزخانه به اتاق خواب یا برعکسش و حتی بیرون رفتن برای سوار شدن به تاکسی برمی‌دارم. اینجوری که من محلی رو در مقصدی که میخوام داشته باشم انتخاب میکنم و زمان گام برداشتن در این مسیر شکرگزاری میکنم.
اگر به چگونگی حال و هوای خودت قبل از شروع این کار توجه کنی، متوجه تفاوت زیادی در حال و هوای بعد از گام برداشتن معجزه‌آسا خواهی شد. مهم نیست اگه نتونی اونقدرها هم حال و هوای شکرگزاری و در گام برداشتن احساس کنی. به تو قول میدم که در هر حال بعد از اون احساس خوشایندتری خواهی داشت. اگر احساس دمقی میکنی، گام‌های شگفت‌انگیز حال و هواتو بهتر میکنه و یا حتی اگه احساس فوق‌العاده و عالی داری، گام‌های شگفت‌انگیز میتونه روحیت رو بالاتر هم ببره. برای برداشتن مؤثرترین گام‌های معجزه آفرین به مدت 90 ثانیه گام‌های شگفت‌انگیز بردار. برای یک انسان متوسط این مدت طول میکشه تا با قدم‌های آهسته 100 گام برداره. این تمرین فقط دقیقاً در مورد برداشتن 100 گام نیست، بلکه برداشتن دست کم این تعداد گامه، چون احتمالاً این تعداد گام در حال و هوای تو تحول فوق‌العاده ایجاد میکنه. یک بار که در طی این مسافت تقریبی فارغ و آزاد باشی، اون موقع میتونی هر روز 100 گام شکرگزاری رو هر موقعی که دلت خواست برداری. یادت باشه که به هنگام این تمرین قدم هاتو نشماری، چون به هر حال به جای شمردن داری عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو با هر گامی که برمیداری به زبون میاری. وقتی تمرین معجزه‌آسای روز 19 رو کامل کنی، حداقل 100 بار عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو با هر گامت گفتی. چند بار تا حالا برات پیش اومده که در طول یک روز با هر گامی که برمیداری یا به طور عادی 100 بار بگی خدایا شکرت و همزمان حال و هوای شکرگزاری رو هم احساس کنی؟ اینشتین و بسیاری از بزرگان دنیا هر روز این کار رو انجام میدادن و انجام میدن. پس تو هم انجام بده. بسیار خوب دوست عزیزم، موارد مرتبط با تمرین معجزه‌آسای شماره 19 هم به پایان رسید. 28 روز با شکرگزاری. روز 20 اعجاز قلب. ممکنه تا به حال متوجه شده باشی که هدف از هر تمرین معجزه‌آسای شکرگزاری همیشه احساس کردن اون تا جایی که میتونی. دلیلش هم اینه که وقتی تو حال و هوای شکرگزاری رو از درون خودت احساس میکنی، از جون و روح و دلت احساس میکنی، هر چی که تو از بابت اون شکرگزار هستی در دنیای بیرون هم زیاد میشه. در نهایت بعد از تمرین شکرگزاری به مدت طولانی تو به صورت خودکار اون رو عمیقاً در قلبت احساس میکنی. به هر حال تمرین معجزه‌آسای روز 20 زمانی رو که معمولاً برای رسیدن به اون مرحله طول میکشه کاهش میده. تمرین اعجاز قلب طوری تنظیم شده که به طرزی معجزه‌آسا و قدرتمند عمق احساس شکرگزاری تو رو زیاد کنه، اون هم با تمرکز ذهنی بر ناحیه‌ای از قلبت وقتی که عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو میگی و احساس میکنی. تحقیقات علمی ثابت کرده که با تمرکز بر قلبت وقتی حال و هوای شکرگزاری رو احساس میکنی، فوراً آهنگ ضربان قلبت به مراتب یک نواختر و متوازنتر میشه که حاصل اون بهبود عمده در دستگاه ایمنی و قلبته. این پدیده قدرت اعجاز قلب رو به تو نشون میده. امتحان اون برای اولین بار به تمرین کمی نیاز داره، اما به امتحانش میارزه. بعد از چند بار انجام اون قلق کار دستت میاد و هر دفعه که اون تمرین رو انجام میدی حال و هوای شکرگزاری سریعا در تو زیاد میشه. برای تمرین اعجاز قلب حواس و ذهنت رو متوجه ناحیه‌ای که قلبت در اون هست کن. اصلا مهم نیست که حواست به بیرون یا درون بدنت معطوف باشه. کافیه که چشماتو ببندی تا کار راحت تر بشه و زمانی که ذهنت روی قلبت متمرکزه به طور ذهنی عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت رو بگو. بعد از چند بار که این تمرین رو انجام بدی دیگه لازم نیست چشماتو ببندی، اما به عنوان قاعده کلی وقتی چشمات رو ببندی بیشتر حال و هوای شکرگزاری رو احساس میکنی.
چند تا کار وجود دارن که انجام اونها به تو کمک میکنن تأثیر اعجاز قلب رو سریعتر کنی و سرعت ببخشی. وقتی عبارت معجزه آفرین خدای شکرت رو به زبون میاری یا در ذهنت ادا میکنی، میتونی دست راست خودت رو روی ناحیه قلبت بذاری تا ذهنت بر روی قلبت متمرکز بشه، یا میتونی مجسم کنی که ادای عبارت معجزه آمیز خدای شکرت به جای ذهنت و از قلبت خارج میشه. به عنوان بخشی از تمرین معجزه‌آسای روز 20 فهرست 10 تاییت رو بردار و اعجاز قلب و برای هر خواسته تمرین کن. یعنی هر خواسته رو ذهنی یا با صدای بلند بخون و وقتی به انتهای خوندن هر کدوم از خواسته هات رسیدی چشماتو ببند، ذهنت رو بر ناحیه قلبت متمرکز کن، حواست به ناحیه قلبت باشه و دوباره آهسته عبارت معجزه آفرین خدای شکرت رو بگو. بازم تکرار میکنم، اگر کمکت میکنه میتونی از نکته هایی که به تو گفتم استفاده کنی. یعنی چشمات رو ببندی، دستت رو روی قلبت بذاری و عبارت معجزه آفرین خدای شکرت رو بگی. بعد از تموم کردن تمرین اعجاز قلب در مورد هر کدوم از خواسته ها تو نه تنها عمق شکرگزاری رو زیاد کردی، بلکه شکرگزاریت رو برای 10 خواسته برجستت به گونه‌ای شگرف افزایش دادی. تو میتونی تمرین اعجاز قلب رو در مورد آرزوهات، اگر دلت میخواد دریافت اونها رو تسریع کنی، به طور مرتب و هر روز ادامه بدی. یا حتی میتونی هر موقع که عبارت معجزه آفرین خدای شکرت رو میگی از اعجاز قلب استفاده کنی. یعنی دست راستت رو بر ناحیه قلبت قرار بدی و خدا رو شکر کنی. حتی فقط استفاده از اعجاز قلب 1-2 بار در روز تأثیر زیادی در شادی و اعجاز زندگیت داره. بعد از اینکه چندین مرتبه اعجاز قلب رو تمرین کردی، احساس میکنی عمق حال و هوای تو زیادتر شده و هدف از شکرگزاری فقط عمق بخشیدن به احساسه. چون هر قدر احساست عمیق‌تر باشه، وفور نعمت بیشتری نصیب تو خواهد شد. از نشونه های فیزیکی اولیه در مورد افزایش عمق احساساتت اینه که در اطراف قلبت احساس مورمور میکنی، یا نوسانی از لذت سر تا سر بدنت رو فرا میگیره، یا چشمات پر از اشک میشه، یا موهای بدنت راست میشن. اما بدون استثنا تو عمق شادی و آرامشی رو که هرگز قبلا حس نکرده بودی بعد از این تمرین قطعاً احساس میکنی. بسیار خوب دوست خوبم، تمرین معجزه‌آسای شماره 20 رو هم شنیدی، اعجاز قلب. امیدوارم که از انجامش لذت ببری. یادت باشه که 10 نعمت یا موهبت الهی رو که هر روز می نوشتی باز هم بنویسی و بابت هر کدومشون خدا رو شکر کنی. و البته پیش از خواب حتما یادداشت شکرگزاری یا تسبیحت رو در دست بگیر و بابت اتفاقات یا اتفاق خوبی که در روز برات افتاده خدا رو شاکر باش. تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 21 می سپارمت به آغوش عاشق و گرم پروردگار. دوست دارم. ما باشی.
چند لحظه وقت بذارید و تمرکز کنید. نفس بکشید. از نفستون آگاه بشید. نفستون رو بدید بیرون و ریلکس کنید. وقتشه کاری کنیم که رؤیای آیندمون ما رو تعریف کنه، نه خاطرات گذشته. وقتشه وارد یه حالت وجودی جدید بشیم. و حالا آیا میتونید از فضای بین گوش هاتون آگاه بشید؟ آیا میتونید فضای بیرون گوش هاتون رو حس کنید؟ و حالا آیا میتونید توجهتون رو به فضای وسط گلوتون منتقل کنید؟ آیا میتونید از انرژی فضای اطراف گلوتون و بیرون گردنتون آگاه بشید؟ و حالا آیا میتونید هوشیاریتون رو توی فضای سینه‌تون قرار بدید؟ آیا میتونید حجم فضای بیرون و اطراف سینه‌تون رو احساس کنید؟ و حالا آیا میتونید فضای اتاقی که در اون هستید رو احساس کنید؟ و حالا اون رویایی که در آینده منتظر شماست چیه؟
بذارید این هدف و رویا شما رو تعریف کنه و امکانی رو که از قبل توی میدان وجود داشته انتخاب کنید و مسیرتون رو روی این تصویر درونی تنظیم کنید. انرژیتون رو توی آینده قرار بدید و اجازه بدید که این فکر به تجربه تبدیل بشه. اجازه بدید که این تجربه یه احساسی رو در شما ایجاد کنه. آیا میتونید همین حالا از نظر عاطفی به بدنتون یاد بدید که این آینده چه حسی داره؟ وارد یه حالت وجودی جدید بشید. زود باشید. قلبتون رو باز کنید و بذارید بدنتون به یه ذهنیت جدید پاسخ بده. وقتشه همین حالا توی اون آینده جدید قدم بذارید. امروز به چه انتخاب هایی دست میزنید؟ چه کارهایی انجام میدید؟
چه تجربه هایی در انتظار شماست و چه احساسی بهتون میدن؟ مغز و بدنتون رو برای آینده آماده کنید. توی این احساس بمونید. حالا وقتشه که به خودتون یادآوری کنید که دیگه نمیخواید چه کسی باشید. دوست دارید از چه افکاری آگاه بشید تا نتونن از زیر دست آگاهیتون در برن؟ به چه انتخاب‌هایی دست نخواهید زد؟ چه رفتارهایی رو دیگه از خودتون نشون نخواهید داد؟
از چه تجربه هایی دوری خواهید کرد؟ چه احساسات و عواطفی رو از خودتون دور خواهید کرد تا دیگه نتونن شما رو به خود سابقتون برگردونن؟ از یه مرتبه ذهنی بالاتر خودتون رو مشاهده کنید. و حالا وقتشه که یه بار دیگه انرژیتون رو توی آینده قرار بدید. هدف و رؤیای واضح رو با احساس متعالی ترکیب کنید. زود باشید، قلبتون رو باز کنید و انرژیتون رو تغییر بدید. اگه انرژیتون رو تغییر بدید، زندگیتون تغییر میکنه. چون هر چیزی که به درون میدان مخابره کنید، همون رو به عنوان تقدیر تجربه خواهید کرد.
بگذارید رویاهای آینده شما رو تعریف کنند، نه خاطرات گذشته. معنیش اینه که شما از زمان جلوترید. دستتون رو بگیرید و روی قلبتون بذارید. یه نفس بکشید و مهربانی و عطوفت و محبت رو به سمت خود زیباتون جذب کنید. به خاطر این زندگی جدید شکرگزاری کنید. هرچی بیشتر شکرگزاری کنید، بهتر این زندگی جدید رو به سمت خودتون جذب خواهید کرد. و اگه امروز شبیه خداوند عمل کردید و تونستید با اون ارتباط برقرار کنید، از این آگاهی، از این هوش سرشار از عشق بخواید که یه نشونه بهتون بده. و بخواید که این نشونه رو طوری سر راهتون قرار بده که اصلاً انتظارشو نداشته باشید، تا هیچ شکی براتون باقی نمونه که این نشونه رو ذهن برتر سر راهتون گذاشته و ترغیب بشید که این کارو دوباره انجام بدید. این نشونه شما رو به شیوه غیر منتظره‌ای پیدا میکنه. و حالا هوشیاریتون رو به داخل بدن جدید، محیط جدید و زمان جدیدتون برگردونید. هر وقت آماده شدید میتونید چشماتون رو باز کنید.
سلام و عرض ادب دارم خدمت دوستان گلم. امیدوارم که از این مراقبه لذت برده باشید. خدا رو شکر میکنیم که در کنار هم هستیم و این مراقبه رو انجام میدیم و انرژی خداوند رو همسو میکنیم و استفاده و بهره کامل رو میبریم. امیدوارم روز خوبی رو آغاز کنید، پر انرژی، با نشاط و با شکرگزاری. همونطور که دکتر جو دیسپنزا میگه، با شکرگزاری. امشب این فایل شکرگزاری گذاشتم، خیلی حس خوبی داشتم، خیلی خوب بود. حالا دوست داشتید بعدا گوش کنید، دوستایی که نشنیدن خیلی عالی بودین. شکرگزاری. یه مسئله دکتر جو دیسپنزا بود، خواستم خدمتتون عرض کنم که صبح که از خواب بیدار میشید مستقیم سمت گوشیاتون نرید میگه. و صبح که بیدار میشیم چون ذهن هنوز آرومه و هنوز روشن نشده و فعالیت روزمره رو شروع نکرده، بهترین موقع برای مدیتیشن و بالا بردن کیفیت مدیتیشن و همون مراقبه هستش. یه 10 دقیقه رو قبل از این که مراقبه صبحگاهی رو شروع کنیم وارد گوشی نشیم، بذاریم ذهن همونجوری در حالت آلفا بمونه و به مراقبه بشیم تا بتونیم بهره کامل رو ببریم. امیدوارم که لذت برده باشید و خوشحالم از این که در کنارتون هستم. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. در دستان پرمهر خداوند باشید، قلبتون پر از نور، انرژی و عشق الهی باشه. فقط شکرگزاری فراموش نشه. به امید خدا سعی میکنم یه سری تمرینای شکرگزاری هستش که بهتون بگم. اگر دوست داشتید هر روز انجام بدید و سطح انرژیتون رو بالا ببرید. با شکرگزاری سطح انرژی خیلی بالا میره. و یه مسئله دیگه در آخر برام اومد که بهتون بگم. وقتی قلب آدم از نفرت و کینه آکنده باشه، جایی برای عشق الهی نمیمونه. یعنی جا نداره دیگه عشق الهی داخلش جا بگیره و باید کینه و نفرت رو از دلمون خارج کنیم. اگر از کسی ناراحتی دارید، اگر از کسی دلخوری دارید، اگر نفرت دارید، سعی کنید نفرت رو از بین ببرید. و یک راهی که حالا یاد گرفتم و خودم انجام دادم، شما میتونید اون طرفی که ناراحتتون کرده یا ازش دلخوری دارید رو حالا یا همون در حال مراقبه یا وقتی میبینیدش براش دعای خیر کنید، از خداوند خیر براش بطلبید و براش بفرستید. و اگر هم میبینیدش یه نکته مثبت ازش پیدا کنید و بابت اون نکته مثبت شکرگزاری کنید. این کار رو یه چند وقت انجام بدید و ادامه بدید، ببینید قلبتون پر از نور میشه و نفرت و کینه ها از دلتون خارج میشه و دیگه ناراحتی از اون طرف ندارید. اگر نکته مثبتی پیدا نمی کنید، بابت زیباییش، بابت چشای قشنگش، بابت این صورت زیباش، نمیدونم ابروی قشنگش، خدا همه چی رو زیبا آفریده دیگه، یه زیبایی ازش پیدا کنید و بابت اون از خداوند شکرگزاری کنید. بازم اگر نتونستید، بابت این که شما میبینید این زیبایی ها رو و این چشمایی که بهتون داده و میتونید ببینید این زیبایی ها رو، بابت این زیبایی که بهتون داده شکرگزاری کنید. همه اینا بابت اینه که خودتون رها بشید. همه اینا بابت اینه که خودمون از کینه و نفرت به دور باشیم و بتونیم عشق الهی، نور الهی رو تو قلبمون جاری کنیم. این هم یه مطلبی بود که به دلم اومد گفتم باهاتون به اشتراک بذارم و انشالله نوری باشه به قلب همه دوستان و عزیزان. براتون آرزوی موفقیت دارم، سربلندی، عشق الهی، نور الهی و همتون رو به دستان پرمهر خداوند بزرگ و منان و مهربان میسپارم.
امیدوارم که هر جا هستید خوش و خرم در کنار خانواده سپری کنید. خدا نگهدار. تا فردا اگه عمری باقی باشه در خدمتتون هستم. خدا نگهدار همگیتون.